سلام علیکم آقا پارسا سیاوش، حالتون چطوره؟ سلامت شد. بد نیستم. شما چطورین؟ منم خوبم. کجایی تو؟ من لندنم. تو کجایی؟ این خونت لندنه؟ چه خونه های پایینه. نمیدونم تو ایران میمونه. شبیه خونه هری پاتره. شبیه اونجا زیر پله‌ای که هری پاتر زندگی میکرد. آره. سلام سیاوش، تو چطوری؟ منم تا جایی که میشه خوبم دیگه. حالا هی ذهنمون و کارا رو مشغول میکنیم که یکم بتونیم آپریت کنیم. آره منم ببین، خود منم مثلا دوباره دیشب تو اخبار بودم و توییتر بودم و داشتم یه آپدیت میکردم ببینم چه اتفاقاتی افتاده و اینا، ولی خب خیلی چون پشت همه مثلا دیگه یه جایی که دیگه خیلی واقعا خسته شده بودم، دوباره سعی رفتم یه 10 تا پادکست رو انتخاب کردم جز پادکست سال 2022 که بهتریناش بود. اونا رو دیگه همه رو دونه دونه زدم دانلود بشه روی اسپاتیفای. میرم هر بار مثلا یه ساعتی راه میرم گوش میکنم و واقعا اون تایم خیلی تایم خوبیه برای آنپلاگ کردن. یعنی مثلا من خودم اینطوری ام که من ممنونم که اینا هست که من اجازه میده که مثلا یکی دو ساعت تو روز بتونم از قضیه آنپلاگ کنم. و برای کسایی که شاید دارن مثلا پادکست ما رو گوش میکنن، به نظر من این نبود کانتنت، یعنی که الان یارو بخواد یه دقیقه آنپلاگ بکنه چیزی نیست برای گوش کردن، لزوما کار درستی نیست. و یکی از هدفایی که من الان دوست دارم اتفاقا منظم‌تر دارم سعی میکنم از زمانی که این اتفاقات تو ایران نیفتاده بود ضبط بکنیم، همش به خاطر همینه که حداقل یه به اصطلاح راه در روی باشه برای کسایی که هر از گاهی دوست دارن یا آنپلاگ بکنن، چون من نیاز دارم خودم ریست بشم. یعنی من اتفاقا احساس میکنم الان تو شرایط فعلی، مثلا حالا زمانی که کمپانیمون الان داشتیم ریبرند میکردیم و داشتیم لانچ میکردیم، یعنی تو شرایطی که متلاطمه، همیشه به نظر من شارپ بودن و پر انرژی بودن مهمتره تا اینکه فقط الان حس انفعال بگیریم و انرژیمون هی کم و کم و کمتر بشه. به نظر من خودم نیاز دارم به یه چیزی گوش کنم، یه آنپلاگی بکنم یا از یه جای انرژی بگیرم که تازه اتفاقا تو این شرایط خاص من بیشترین نیاز رو دارم برای اینکه شارپ باشم. آره کاملا موافقم. و یه ذره با تجربه، یعنی کلا فکر کنم یه الگوی مثلا شاید روانیه که وقتی به قول تو یه پروژه سختی رو داری انجام میدی توی مدت طولانی، خب obviously burn out میکنی دیگه. و الان یه جورایی میشه به چشم این اتفاقات به عنوان یه پروژه هم نگاه کنیم. ما هممون هدفمونه که کشورمون درست کنیم و fighting takes energy. و واقعا وقتی مثلا به قول تو هی هر روز سوشال میدیا رو چک میکنیم میبینی oh no it's the same thing و چه میدونم خب اتفاقات جدید داره میفته، ولی یه مقدار خیلی زیادی هم نویز و انرژی منفی و چیز پیرامونش هست که یه خورده آدمو به نظرم کن میکنه. و میگم مثلا تو کیس استارتاپ یا هر پروژه‌ای وقتی به جای سختش میرسی، یه بخش زیادیش اینه که چه میدونم پرزرویر کنی و هر روز هی سعی کنی کارا رو انجام بدی و اینا کم نیاری. ولی بعضی وقتا واقعا آدم احتیاج داره که یه تیک استپ بک کنه، یه خورده پرسپکتیو جدید پیدا کنه، یه ایده خلاقانه شاید پیدا کنه که یه راه حل جدیدی پیدا کنه برای اون مشکلی که داره حل میکنه. و خب این داستان ایران هم الان فکر می‌کنم تقریبا 3 ماه شده دیگه تو این اپیزود فعلیش و واقعا آره موافقم با این بریک لازمه. حالا یه سوال داشتم، کلا میخوایم در موردش اصلا صحبت نکنیم، چون من یه چیزی هم دوست داشتم نشون بدم آدینس تو، هم فکر کنم خوب باشه، بیشتر حالت پرسش. میتونم یه جای دیگه نشون بدم، ولی کلا میخوایم صحبت نکنیم یا ببین من کلا نه، ببین در این که مثلا بخوایم قانون بذاریم که راجع به این موضوع صحبت بکنیم که اینو نداریم. من بیشتر میخواستم اتفاقا، یعنی به نظرم بد نیست راجعش صحبت کردن، ولی اینکه بخوایم مثلا کل پادکست رو اختصاص بدیم به موضوع ایران، این هدفی بود که من اتفاقا خواستم با بچه‌ها بگم که آقا اتفاقا هدف ما آنپلاگ کردن و ما از قصد اتفاقا راجع به مسائل ایران میخوایم صحبت نکنیم، ولی اینکه داریم در حوزه خودمون راجع صحبت میکنیم که به نظر من خیلی اوکیه. و من حالا گفتم شاید بعضی از بچه‌ها خیلی راحت نباشن که بیان مثلا روی پادکست یا صداشون مثلا ضبط بشه و بخوان راجع به موضوع ایران صحبت کنن، چون حالا که داریم حالت دست جمعی می‌کنیم. ولی نه، اتفاقا من خودم خیلی موافقم چیزایی که دارین نشون میدین. ولی به نظرتون یه سوال من ازتون بپرسم، یعنی من فکر می‌کنم حالا چون خیلی های دیگه هم هستن الان دست از مثلا تولید محتوا براشون، یعنی تقریبا اگه اینستاگرامو نگاه بکنید دیگه بیزینسی ها و اینا دیگه کاراشون نمی‌کنن، به خاطر اینکه میگن عادی سازی دارین میکنین دیگه. الان یعنی شرایط به حالت عادی برگشته، شما دارین کارهای روزانه‌تون رو دارین میکنین، ولی خب ما همه که میدونیم در به هر حال
24 بعد حالا خیلی جالبه مثلا کسی که دارن قرمه میزنن خوشون تو اینستاگرام مثلا جای خاصی حالا نیست، نه تو اینستاگرام، ولی خب این حس رو بهت میده، یعنی حداقل حس این که داری گوش میکنی به خبره و احساس میکنی حداقل داری یه کاری میکنی، حالا ممکنه در واقعیت کار عملی نباشه ولی همین که ذهنت به اونجاست ولی فکر می‌کنی این آقا این عادی سازی حساب میشه، یعنی اگه قراره این تداوم پیدا بکنه راه درستش چی میتونه باشه؟ این همدلیه چجوری میتونیم همدلیه رو نشون بدیم؟ ببین من یه خیلی کوتاه از اولش زیاد صحبت کردم، بیشتر از نظر سیاوشم بشنوم، ولی به نظر من فکر کنم تو پادکست قبلیتون صحبت کردم، مثلا با وحید فکر کنم وقتی صحبت می‌کردی خیلی خوب اینو آرتیکولیت کردین هر دوتون. به نظرم جنگیدن روش‌های مختلف داره. خب قرار نیست هر دو نفر این هم آیدنتیکال به جنگن که این پست رو باید پست کنی یا این حرف مسیج اصلی ماست. هر دو تا آدمی با هم فاندامنتالی متفاوتن و باید اینو قبول کنیم، هر چیز زودتر اینو قبول کنیم به نظر راحت‌تر میتونیم به نتیجه کانستراکتیو برسیم. و یکی از فاکتورایی هم که متغیره توی اینکه نحوه مبارزه آدمای مختلف شاید واقعا زمانه، یعنی مثلا این نیست که تو این لحظه یا این مسیج رو اینستاگرام شیر میکنی یا داری مبارزه نمیکنی. خب به نظر یه بخشش هم اینه که تو مثلا ممکنه بری یه اکشنی که اصلا میدونی چون آدما خطی که نیستن، آدما موجودات غیر خطی ان. خب تو مثلا ممکنه چه میدونم یه هفته بعد 2 ماه بعد از این اتفاق یه تصمیم بگیری که اون تصمیمت در راستای با همون مبارزه هست و ممکنه مثلا تصمیمت هم شیر کردن رو اینستاگرام نیست، مثلا داری میری یه جا یه دونیشنی انجام بدی، نمیدونم یه گالم از ما که بیرون از ایرانیم داریم چون دوره بعدی مثلا میریم تو انتخابات شرکت کنیم. بالاخره همه اینا تاثیر خودش به نظرم خورد میذاره. اینکه انقدر بخوایم همو جاج کنیم و دوگماتیک بگیم آقا فریم ورک مبارزه الان این همه باید این کارو بکنن، اگه این کارو نکنی کنسلی، نمیدونم داری عادی سازی میکنی اینا، من خودم به شخص خیلی فنش نیستم. حالا من خیلی پلتفرم بزرگی ندارم ولی سوال فکر کنم تو خیلی بیشتر اینو تجربه کردی. الان این کارو مبارزه میدونم، من الان خودمو جزء اون تایتانیک هستم. حالا تایتانیک شاید مثلا ولی اونایی که تو جنگ هستن اون پشت دارن مثلا موسیقی پخش میکنن. آره من الان این تاسکو برداشتم. ببین من نظرم من با این تیکه که هر کدوممون باید اونطوری که میتونیم مبارزه کنیم و فرق داره، یکی اینو من خیلی موافقم، یکی هم این که به نظر من هیچ کاری الان غلط نیست. یعنی من این هر استوری که هر وقت گذاشتم تو اینستاگرام پشتش یه سری آدم حالا اومدن یه حرف زدن، یه سری آدم اومدن گفتن که چرا این کارو کردی. میدونی من فکر میکنم الان ما توی موقعیتی هستیم که اون اتحاده از همه چی مهمتره تا اینکه اصلا هر کسی هر جوری میتونه بیاد اون کار انجام بده، لزوما هم یه جور نیست، شاید هم مثلا مخالف باشه با عقاید یکی دیگه، ولی هر کسی داره سعی میکنه یه کاری انجام بده. حالا من خودمو مثلا فکر کنم من و سهیل حالا مثلا بخوایم در نظر بگیریم، ما چون کارمون کامیونیتی ساختنه، کلا من همه چی رو اونجوری میبینم. یعنی اولش که شروع شد مثلا گفتیم بیایم یه گیت هابی بسازیم که بیاد یه سری کارا رو انجام بده، تا یه جای خوب پیش رفت. فکر کنم یه بخشش اصلا یه بخش فری اینترنت بود که من آمار داشتم میدیدم که مثلا این 1 میلیون تا سشن روش ایجاد شده بود. یعنی 1 میلیون تا سشن روی اون وی پی ان که مثلا ما بچه‌ها یعنی که ما که کاری نکردیم، فقط این شروعش بود. خب خودش بالاخره چیز بزرگیه و خیلی هم پروژه‌ای بود که پروژه‌ای به جایی نرسید و خود اینم یکم سخته دیگه. مثل استارتاپه، مثلا یه استارتاپ یه تیمی رو میگه یه کاری بیاد انجام بده، بعد وقتی بیرون نمیاد تو پروداکشن نمیاد خیلی تاثیر منفی داره. یعنی میدونی این کارا رو سعی کنم، یعنی من جنسش رو اینطوری میبینم که مثلا من الان میتونم چیکار کنم. حالا یه چیزی که من فکر میکنم میتونه اینجا کمک کنه و یه مقداری اومدیم با بچه‌ها انجام دادیم، خیلی هم شروع کردیم ولی لانچش هیچ وقت نکردیم، ولی فکر کنم بد نباشه الان لانچ نکردیم، چون اون موقعی که شروع کردیم به چند نفر که نشون دادم گفتن آقا این نویزه، این کارو نباید بکنی، هر چیزی به جز این چیزای دیگه نویزه. ولی به نظر من الان یه جایی هستیم که شاید این مهم باشه. من شروع کردیم گفتیم یک کامیونیتی بسازیم در مورد آینده ایران، مثلا future of ایران. خب که اصلا و هدفش این بود که یه سری آدمای متخصص رو بیاریم داخل این که بتونن یه سری کارا رو بکنن. من یه لحظه سریع اسکرینمو شیر می‌کنم، معذرت خواهی می‌کنم از بچه‌ای هم که چیز نیستن. این حالا MVP تورشه. خب و همین MVP هم روش کار انجام شده، من دارم اسکرینمو شیر می‌کنم. از پروداکت خودمون هم داریم استفاده نمی‌کنیم، حالا اونم در مختلف داره. دیسکورس
آره از دیسکورس استفاده کردم، دلیلم دارم براش. آره که از دیسکورس استفاده کردم، از پرایوت استفاده کردم. رفته رقیب استفاده کرده. عیبی نداره، مهم اینه چی برای این بهتر کار میکنه. یعنی من اصلا چیزام ببین کن، چون این تراست لولایی که دیسکورس داره و باعث میشه آدما هر چقدر بیشتر فعالیت کنن، اونها رو ما هنوز نداریم. یعنی یه مقدار جنس این قضیه فرق داره. اما اومدیم این انجمنه رو ساختیم با بچه‌ها، خیلی هم روش کار شد. باز میگم به خاطر اینکه فیدبک گرفتیم که آقا الان زوده، الان نباید این کرد. الان که حرف ائتلاف رو میشنویم و باید ائتلاف ایجاد بشه، هنوزم خب دوگانگی هست. یعنی یه سری میگن باید ائتلاف ایجاد بشه، یه سری میگن نباید بشه و اینا. ما گفتیم بیایم هدف این انجمن اصلا چیه. مثلا اینو حالا نوشته بودیم که مثلا بعد از رفتن جمهوری اسلامی چه خواهد شد. این سوالی است که خیلی از ایرانی‌ها این روز دارن. هدف ما ایجاد فضای آزاد برای ساختن ایران جدید در کوتاه‌ترین زمان و کمترین آسیب پس از جمهوری اسلامی. چون میدونیم آسیب بالاخره خواهد خورد، یعنی هر اتفاقی بیفته اپتیموم گرفته. آره یعنی اپتیمیزیشن پرابلمه. و حالا یه نقشه راهی هم اونجا زدم، حالا این چیز هم شده که مثلا از این تاریخ تا این تاریخ می‌خوایم چیکار کنیم، بعدش هدف این قضیه مثلا چی هستش. و یکی از بچه‌ام واقعا خیلی اکتیو روی این قضیه انجام داد. من روش کار کردم. من یه تیکه‌شو فقط می‌خوام اینجا، این کاتگوریاش هم اگه ببینی اسمش هست مثلا برای ایران که عمومیه، برای اقتصاد، برای فرهنگ، برای محیط زیست. و این کلی آدم روش صحبت، یعنی مثلا ما تو دیسکورد مثلا 50-60 نفر بودیم که مثلا برسیم به این کاتگوری ها فلان و اینا. ولی یکی از بچه‌ها اومد اینو شروع کرد. من اینو میخوام یکم هایلایتش کنم چون به نظرم خیلی روش زحمت کشیده شده و هیچ وقت ما اینو پروموتش نکردیم. که اومده اصول مختلفی که برای یه حاکمیت نیاز هستش رو اومده نوشته. مثلا اصل یک حقوق فرد محور است. بعدش مثلا توش حتی نظرسنجی هست که مثلا آیا با این موافق هستید یا نه. و اینجا بعضیشون حالا اومده مثلا در مورد جزئیات اصل، این اصل چرا مهمه و مثلا کشورهای دیگه این اصل توشون چه شکلی هستش. خب و اومده همه اینا رو حرف زده و چیزای یعنی زیاد خیلی روش کار شده و زیرش هم اینجا بحث هستش. یکی این بخشش رو دوست داشتم هایلایت کنم و نمیدونم، یعنی خیلی دوست دارم بچه‌ها فیدبک بدم ببینن این کار درستی هست یا نه، زوده. یعنی خیلی جنبه اونطوری دارم. تو اینجا یه بخش دیگه‌ای که من خیلی دوست داشتم این بود که ما بیایم و برای متخصصین توی حوزه‌های مختلف رو بتونیم بیاریم. مثلا معرفی متخصصین در حوزه‌های مختلف که بچه‌ها اومدن گذاشتن که ما برای این بخشا متخصص می‌خوایم. یعنی مثلا من اطلاعاتی ندارم در مورد اقتصاد و فرهنگ و محیط زیست و اینا. آیا راهی هستش که بتونیم این آدما رو بذاریم یه جا و ملت هم اومدن اینجا الان گفتن که مثلا این آدما رو مثلا باید دعوت کنیم در حوزه‌های مختلف و اینکه آیا خودشون میتونن اون آدمو بیان در واقع توی این انجمن اینوایتشون کنن یا نه. حالا این الان MVP خواستم بگم یه همچین کاری هم ما انجام دادیم ولی لانچش نکردیم. حالا نمیدونم اصلا کار درستیه نیستش، باید بکنیم نباید بکنیم. اینی که دیسترکشنه من نمیدونم، ولی اگر این دیسترکشنه مثلا چه کاری الان در حالت اصلیه که بقیه چیزا دیسترکشنه؟ چون من الان نمیدونم که بکنم ریختن توی خیابون. یعنی مثلا من چیزی که زیاد میشنوم اینه که باید توی خیابون باشن مردم، یه همچین چیزیه. ولی خب من واقعا همیشه هم این سوال دارم، واقعا بعدش هم یکم باید الان ببینیم. یعنی من همیشه آدمیم که خب توی شرکت توی استارتاپ تو باید آینده رو ببینی، بعد بگی استپای رسیدن به اون این شکلیه. میدونیم من فکر میکنم این دلیل این که این ائتلاف هم حالا فعلا تشکیل نشده یا حالا این همکاری حالا صورت نمیگیره، حالا مسلما ما که پشت صحنه رو حالا نمیدونیم ممکنه حالا چه دیس اگریمنت هایی یا چه بحثایی انجام شده باشه، ولی من فکر میکنم الان شرایط کشور ما انقدر این التهابو داره که حتی این کسایی هم که بخوان ائتلاف تشکیل بدن یه دونه آس بیشتر ندارن و از اینکه این آس رو بسوزونن الان خیلی میترسن. یعنی انقدری تو میتونی ببین من با یه پادکست ضبط کردم یا با اونام یا با اینام، میدونی من با یه حرف زدن یارو توییتر زده اینو ریپورتش بکنین این با حکومت. یعنی تو انقدر داریم انقدر شرایطو سخت میکنیم که آدما رو از اشتباه کردن و یا از یه کاری کردن و جا شدن میترسونی. من احساس میکنم این کار اشتباهه و این کارو ما داریم میکنیم الان که باعث شده که اینا هم فقط وایسن، یعنی نتونن این کوشش فرصت کوشش و خطا رو به خودشون بدن، چون یه آس دارن فقط وایسن
حالت به الان داریم میبینیم دیگه، تمام پدر و مادرها، تمام آدما هنوز کسی به این انقلاب به شکل پیوسته که بریزن تو خیابون نپیوسته، چون میدونن همه یه دونه، انقدر همه رو ترسوندیم از یه دونه آسوختن که وایسادی. شاید هم حالا بعدم نباشه، شاید، ولی خب زمانش بیشتر بلندتر میشه و این اتفاقا داره میفته. این یه اتفاق دیگه هم بگم که به نظر من داره میفته اینطوریه که چون الان خیلی سفید و سیاه شده، یعنی تو یا فوش خارمادر باید بدی یا نباید بدی، این باعث میشه که مردم به خاطر اینکه اتفاقا من دیشب داشتم یه ویدیو قدیمی اوباما رو داشتم نگاه میکردم، راجع به این بود که مثلا وقتی یه سری آدم تو توییتر و اینا میان، راجع اتفاقا بحث توییتر بود، میومد مثلا به اوباما و به مثلا سیاستاشون اعتراض میکردن، داشت راجع به اون آدمه صحبت میکرد که اون آدمه 1000 تا توییت میکنه، یه دونه توییتش هم حالا ممکنه درست در بیاد، بعد مثلا چون به اوباما و اینا فوش داده و به استبلیشمنت فوش داده، بعد از این که اون حرف حالا مثلا درست در میاد اتفاقی میفته، به اینا یه حالت یه شخصیتی براشون درست میکنه، یه ایگویی درست میکنه که اوکی من جزو اون مخالفا بودم و من الان یه کار مفیدی کردم تو توییتر، یه قوری زدم و درستم در اومد، حالا من میتونم، یعنی خود اوباما داشت مسخره که حالا میتونم کنترل رو بردارم، تیوی رو روشن کنم چون کارم هم انجام دادم، نتیجه هم گرفتم. یعنی ما الان یه مقداری احساس میکنم که این داستانی که یه مقداری هم همه دارن به هم دیگه میپریم، هدف به طرف مقابل پریدن نیست، هدف اینه که میخوای برای خودت مشخص کنی که کدوم ور وایسادی و با این کار داری ایگوی خودتو شکل میدی که من با این آدم مخالفم، پس سهیل علوی یعنی این. چون تو نمیتونی خودتو تعریف کنی تا زمانی که کاری که جمهوری اسلامی هم کرده دیگه، مخالفت با آمریکا یعنی جمهوری، اصلا اگه این دو تا دوستشن دیگه جمهوری اسلامی وجود نداد، نمیتونه داشته باشه، چون جزئی از کاراکتر مخالفت با آمریکا جزئی از کاراکترشه. و الان هم مثلا یه سری از آدما جزئی از کاراکترشونه که آقا تو با این آدم اگه مشکل داری، جزئی از شخصیت توئه، جزئی از تعریف توئه که خودت از همه مشکل برمیخوری اگه این تعریف خراب بشه. و به نظر من که دلیل پریدن آدما به هم دیگه همینه. درسته. حالا من فقط اینو میخوای کم کم دیگه جمعش کنیم این بخش. من فقط دوستم اگه بچه‌ها برن توی این آدرس future.vrmahsaamini.com آدرسش، این پلاگم بکنم اینجا، میخوام ببینم نظرشون اینه که اینو ادامه بدیم، یعنی روش کار کنیم یا نکنیم، چون زمان میبره. این ساخت کامیونیتی واقعا کار سختیه، ولی آیا به نظرتون کار بیهوده است یا اینکه واقعا الان نیاز داریم به همچین چیزی؟ یه چیزی من امروز روی اینستاگرام نوتیس کردم، چند تا از سلبریتی فکر می‌کنم گلشیفت فراهانی، زهرا امیر ابراهیمی، اینا شیر کرده بودن یه فاوندیشنی به اسم بنیاد مردم. نمیدونم دیدین شما هیچ کدوم یا نه. به نظر میاد که خب چون بکینگ سلبریتی ها داره ترکشن خوب میگیره روی سوشال میدیا، فکر کنم یه 100,000 تا فالوور آلردی تو این یه روز و اینا گرفته، ولی واقعا یه گوگل فرم تا جایی که من دیدم، یعنی یه وبسایت هم فکر می‌کنم دارن، ولی به نظر میاد سیاوش ویژنشون شبیه ویژن توئه و منم خودم خیلی موافقم با این قضیه که میگم بالاخره اینا هیچ کدوم کافی نیست، ولی همش لازمه. تو خیابون رفتنه لازمه، این نظرسنجی و فکر کردن به آیندهم لازمه، به تنهایی هیچ کدومش جواب نمیده، باید احتمالاً یه چند تا استراتژی کنار هم داشته باشیم. و نمیدونم اطلاعاتی دارین راجع به بنیاد مردم، یا میگم مثلا خب به نظر ایمپلمنتیشن چیزی که تو نشون دادی سیاوش خیلی جالب تره و من حتما خودم چکش میکنم بعد از پادکست، ولی مثلا از نظر پلتفرم بهش دادن یا بکینگ سلبریتی ها دادن، شاید مثلا یه اپورتونیتی باشه برای کار کردن یا همسو شدن در واقع، به جای اینکه بیشتر تکثیر بشیم شاید بعد کانورج کنیم. اگر نیاز به همچین چیزی باشه، من توی ساخت کامیونیتی کلا ما همیشه به مشتریامون هم میگیم شاید 10% تکنولوژیه، 90% ساخت بهش میگن sense of belonging، یعنی این حس این که تو جزو یه کامیونیتی هستی. من چیزی که میتونم بگم اینه که به نظر من بیشترین تک برای اینکه این کار رو انجام بدیم همین چیزیه که الان ستاپ کردیم. من توی اون زمینه میتونم بگم تخصص دارم.
توی بقیه‌اش واقعا من هیچ تخصصی ندارم که چه آدمایی هستن باید بیان اینجا و من فکر کنم این تیکر رو میتونه کمک کنه و من احساسم هم اینه اون افرادی که این قدرت رو دارن اون بخش تکشو توش قوی نیستن و فکر میکنم این دوتا میتونه با هم دیگه یعنی یه کمکی بکنه. حالا بعد ببینیم. خیلی دوست دارم ببینم یعنی آدینسی که سوهل چون آدینسش خوبه توی ایران میخوام ببینم چیه نظر آدم‌ها. این فکر خوبیه برای MVP به نظر من، ولی فاینال ورژنش باید روی یک اپلیکیشن سوشال میدیایی مثل تلگرامی یا واتساپ کامیونیتیزی یا یه جایی، یعنی این اینترفیسه به نظر من ایونچوالی یه جایی که حالتی که بتونن آپوت بدن، چون همه واقعا تو گوشیان دیگه. ولی میفهمم که الان MVP یا حتی میتونیم اونو مثلا امبدم بکنیم توی یه اپلیکیشنی برای یه فضای پویاتری به اصطلاح. ولی فکر کنم نکته مهمتر چیزی که سیاوش گفت، خب ما یه کامیونیتی تکی هستیم، ما تکشو میتونیم سورت اوت کنیم همیشه، خب ولی خب چند تا المنت لازمه برای اینکه همین این ترکی که داریم راجعش صحبت میکنیم، اینکه از مردم بخوایم نظرشون رو بگن راجع به اینکه آینده ایران چجوری باشه، اعلام آمادگی تیم. ببین من اتفاقا نه فقط می‌خواستم بگم که به نظر اتفاقا باید دست به دست هم بدیم و خیلی دوست دارم مثلا کسایی که حالا پادکست دارن گوش میدن، اگر مثلا چیز بیشتری راجع به بنیاد مردم میدین، اگر فکر میکنین چیزی که سیاوش گفت و نشون داد همسوه، به نظرم باید کانکت شیم همه به هم. یعنی پلتفرم اوناست که در واقع فالوور زیاد دارن و تکنولوژی ماست و باید دست به دست هم بدیم. من یه چیزی هم بگم در مورد اینکه مثلا پلتفرم به نظر من اتفاقا نباید تو تلگرام باشه. به نظرم تلگرام برای این ساخته نشده یا واتساپ. به نظرم اینا الان آلردی داره اتفاق میفته. مشکل اینه که یه جایی باید باشه که ارگانایزد باشه. ببین یا مثلا من دلیل دیگه‌ای که دیسکورس رو انتخاب کردم اینه که تو میتونی از یه سری کانتنت بیای ویکی بسازی. بعد میتونی تراست لول‌های مختلف بذاری که مثلا این متخصصا فقط میتونن توی اینجا اون ویکی رو ادیت کنن. یعنی من فکر نمی‌کنم اینا چیزاییه که مثلا تو قانون نمیگم حالا باید اینجا باشه، ولی میگم قانون اساسی رو اگه مثلا فرض کنی میخوای یه درفت خیلی بیسیکی ازش در بیاری و اینا، به نظرم تو تلگرام در نمیاد. میدونی یه جایی در میاد که واقعا پرمیشن لول‌های درست داشته باشه و گذرا نباشه اطلاعات، بتونی قشنگ سر جاش ووت بذاری، سر جاش بتونی هر چیزی بره جای درستش، بتونه ادیت بشه، با یه گروه بتونن ادیتش کنن. این برای اون بود که اینو انتخاب کردیم. من به نظرم دو وچه کانسیوم کردن. من منظورم اینه که الان من دارم دور و بر نگاه میکنم، هیچکی نداره، لپتاپ کسی نداره یا وب موبایل کسی نداره. من فکر کنم مثلا عین خود ویکی‌پدیا که ممکن توی گوگل سرچ بکنی برای یه کانسیومری که فقط میخواد استفاده بکنه، نتیجهش میاد بالا، اولین لینک رو ویکی‌پدیا میزنه، ویکی‌پدیا رو میخونه، ولی آره در بک اند اون دنیای ویکیو داره و روی دسکتاپ کامپیوتری. یعنی به نظر من کاملا وجهه کانسیومر ادیتور و اینا داره و اینا واقعا رو دیوایس های مختلف هم داره انجام میشه. آره بعدم میخواستم بگم که ولی متخصصی که مثلا میخواد یه متن به اون بلندی بنویسه، من فکر نمی‌کنم رو موبایل داره این کارو میکنه. من فکر می‌کنم واقعا طرف نشسته رو کاغذ داره و داره مینویسه. یعنی هدف اینجا هم بیشتر اینه که آقا هدف گرد هم آوردن متخصصینیه که ما این همه جای مختلف پخش داریمش. مثلا اون پروژه گیت هاب که من ساکسس نمیبینم پروژه گیت هاب، با اینکه 1800 تا استار گرفت توی روز اول دوم و اینا، یه هایپ خوبی جا. من توی اون پروژه فکر کنم 2 تا یا 3 تا پروژهش بود که واقعا موفق شد. شاید یه دلیلش هم همین یعنی پیدا نکردن لیدرای هر کدوم از این بخشا بود. یعنی شاید مشکل اصلی این بود، چون یه نفر که نمیتونه همه کارو بکنه و آدم زیاد داشتیم کار انجام بده، ولی هماهنگ کننده واقعا توش اونقدری که باید نداشتیم. برای من اونو همون 2 تا 3 تا پروژه هم به نظرم چیزای خوبی ان، ولی اون ساکسسی که این همه آدم دور هم بودن و میتونستیم ازشون استفاده کنیم، اون انرژی رو نداشتیم. میدونی اینجا هم همونه. یعنی من فکر میکنم اصل قضیه اینه که یه تکی هست، اونا باید یه نفر باید بتونه اینو هدایتش کنه و اون هادی هم فکر نمیکنم ما باشیم. یعنی میتونی فقط اینیشییت کنی. حالا اینو ما خیلی از خیلی از برنامه‌ها یه مقداری در آینده حالا نه چندان دورتر به نتیجه میرسه. الان واقعا میگم دیگه، مثلا واقعا الان چیزی که ما داریم میشنویم خط مقدم، حالا در بعضی جاها این داستانا هم خیلی بحث شده که بابا واقعا اونطوری که چون ماها همیشه این جمله رو شنیدیم چیزی که ما میشنویم خیلی هاتره و واقعا با بچه‌ها که صحبت میکنیم تو ایران، اینکه اونها هم واقعا میگن آقا زندگی عادی الان مثلا تو بری بیرون
حالا من دوبار این جمله رو گفتم، هر دوبار منو پاره کردن تو زیر کامنت ها، ولی همینه. یعنی تو تا صبحم بگی باز ما تا صبح همینو میگیم. ما الان با ایران دارم صحبت میکنم، بچه‌ها خب ما صبح داریم میریم بیرون، تاکسی میگیریم میریم سر کار. حالا ممکنه یه جاهایی اونطوری باشه، شهرهای کشور یه جای خاص، یه ساعت‌های خاص، ولی اینکه 24 تا مثلا کال اف دیوتی که نیست که، میدونی. الان دوباره این کشیدن حجمش پایین نیست. ولی این حرفایی که مثلا سیاوش دارم میگم که مثلا میگم در آینده نچندان دورتر نتیجهش خیلی بهتر معلوم میشه، به خاطر اینکه الان واقعا مثلا یه سری اصلا اینترنت ندارن، یعنی مثلا واقعا یارو با دوشکار داره میزنتشون و اونجا هم دارن الان جنگ خیابونیه. یعنی بعد من خودم قبول دارم که مثلا میدونی مثلا داری حالا فوتبال بازی میکنی یا بسکتبال بازی میکنی، همش هم نمیتونی مثلا فاز اینو برداره آدم که بگی من خیلی اینتלקچوال مبارزه میکنم. یه قدرت بدنی لازمه بزنی یارو بیفته زمین، میدونی. یا یه جایی الان فعلا یکم لاتی قضیه پرتره که یکم جنگ تن به تن و خیابونی تره و یواش یواش این جنگه رو که بردیم حالا یکم چاشنه اینتלקچوالیتیش هم میبریم بالا. ولی این اینترنت نداشتن رو فقط خواستم بهش چیز بکنم. من آدماییم که یعنی ممبرای این کامیونیتی، اون MVP اولیه‌ای که ساختیم معرفی کردم به عنوان متخصص، بگم 80-90% اصلا داخل ایران نیستن. یعنی من منظورم اینه که ببین یه جنگ داریم داخل ایرانه، یه جنگ هم داریم خارج ایرانه. خب خارج ایران خب همه این اعتراضا و اینایی که همش میریم و این جمعیتی که جمع میشه خب بالاخره نشون داده که آقا، چون قبلا ماجرا این بود که مثلا آقا شما دولتتون رو دوست دارید میخواین، یعنی همه جا اینجوری، یعنی دیده یه غیر ایرانی اینه. خب ولی وقتی میبینی این جمعیت میره بیرون، خب اونو داره نشون میده که آقا مگه چند نفر داریم تو تورنتو که 50-60 هزار نفر مثلا اومدن بیرون اعتصاب ایرانی، میدونی، نشون میده که خب آقا اکثریت واقعا نمیخوان و خود این خب خیلی تونسته کمک کنه و این همون جنگ خارج از ایرانه. چه کارهای دیگه ای میشه کرد اینجا؟ خب فراهم کردن اینترنت یه بخششه که اینترنت ندارن، چطوری وی پی ان و اینا انجام بدیم. کمک مالی، ببین سخت ترین کار همین کمک مالی است، به خاطر اینکه دو تا مشکل اساسی داره. یکی اینکه ما نمیدونیم چطوری منتقل کنیم. الان فرض کن اصلا اومدیم جمع کردیم $1,000,000، ما فکر کنم صحبت هم کردیم در مورد نمیدونم با NFT با کریپتو با هر چیزی، ما همه اینا واقعا تو اینجا دلار هم جمع کنی، NFT هم چیه، کریپتو هم مثلا داشته باشی، رسوندنش یکی سخته، یکی این که به دست کیا برسه سخته. یعنی میدونی مشکل اصلیش فکر کنم اینجوریه، بگن آدم پول داره خارج از ایران که بخواد کمک کنه، همه میگن یعنی زیاده. اون مشکل است که هیچکی کرک نکرده. چون کریپتو هم قابل چیزه، یعنی کریپتو اینطوری نیستش که تو مثلا از اینجا برداری کریپتو بفرستی برای ایران، چون اون باید بره صرافی نقدش کنه. وقتی هم که بری صرافی نقد کنی هم خطر داخلی داره، همین که اوفک و اینا هم هستن که میتونن ترک کنن. یعنی یه سری بات هستش که روی این شبکه‌های بلاک چین میره، میگه اینا رسید به ایران، بعد میاد ترک بک میکنه، هر کسی اون پول رو گرفته بعدا میان گیر میدن بهش. یعنی قانونی یکی از بحث‌ها همینه دیگه. FTX خودش کلی تو این قضیه پولشویی نقش داشته. آره و واقعا پولشویی انجام میشده قبلا توی توی ایران، یعنی همین الان هم حتما اینطوریه از طریق این کریپتو. یعنی اینا واقعا نیاز هستش. ولی ماجرا اینه مثلا خارج از ایران، یعنی مثلا تو پول خارج از ایران جمع کنین بدی سرور بگیری برای وی پی ان، این خیلی راحته تا بخوای برعکس مثلا از اینجا حالا بتونی به کسایی که دارن اعتصاب میکنن مثلا پول برسونی. چه جوری برسونی؟ آره خیلی موافقم. ببین چیز دیگه به نظرم این داستان میشه مثل هر چیز دیگه تقسیمش کرد به چند تا فاز. خب و مثلا فاز یکش اینه که این چیزی که نمیخوایم رو پس بزنیم و یه جورایی مثل چه میدونم یه واکنش غیر ارادی تقریبا. چون من با سیاستمداری داشتم صحبت میکردم، گفتش که مثلا اگه ایران حالا انقلاب شد بعد مثلا یه حکومت امپریالیسم اومد سر کار چی؟ این چیز بود، یه ذره چپی بود. گفتم مثلا میمونه که مثلا به یکی که دارن مثلا خفش میکنن بگی که نه مثلا تو اگه این یارو رو هولش دادی بعد مثلا یکی گنده تر اومد زد تو گوشه چی؟ مثلا کانسرن اول اون آدم این نیست که او بعد یکیه چه اتفاق بعد دیگه قرار مثلا بیفته. کانسرن اولش اینه که خفه نشه و واقعا به این لول رسیده که فاز اولش اینه که خفه نشیم و بتونیم تازه فکر کنیم که حالا چیکار باید بکنیم تو فاز 2 و 3. و حالا اینو بخوایم فریم ورک در نظر بگیریم که فاز 1 اینه که اینو پس بزنیم، فاز 2 اینه که مثلا یه ترانزیشنی داشته باشیم، فاز 3 اینه که مثلا چه تو 5 تا 10 سال آینده یه ایران خیلی بهتری مثلا فاندیشنشو بذاریم.
آدمای مختلف با اسکیل ست ها و بک‌گراندهای مختلف به نظرم تو فازهای مختلف میتونن خیلی ایمپکت داشته باشن. این نیست که هممون باید الان مثلا all hands on deck باید بریم فاز اول انجام بدیم، چون مثلا کسایی که خب تو ایران نیستن عملا خیلی نمیتونن به فاز یک کمک کنن. شاید به قول تو سیاه شاید مثلا سعی کنیم حالا خلاقانه پول بفرستیم یا اورنس درست کنیم، چیزایی که در نهایت غیر مستقیم شاید به فاز یک میتونن کمک کنن. ولی به نظرم ماها نه حالا صرف ما خب یه بابل کوچیکی تکیم، نمیخوام بگم که همه ایرانیای بیرون از ایران هم ما 3 نفریم، خیلی دایورسیتی بازم خیلی زیاده بین حتی ایرانیای بیرون از ایران، ولی در مجموع فکر میکنم اکسپوژر کسایی که بیرون از ایرانن مثلا به اینکه چه میدونم واقعا حق آزادی داشتن تو جامعه چیه، اینکه دولت ازت حمایت کنه چه شکلیه، دی تو دی چه احساسی بهت میده. و اتفاقا برای این پروژه که تو داری تعریف میکنی سیاوش که بیشتر به نظر من همون فاز 2 که بعد از این داستان چی میخوایم باشه، یعنی حکومت بعدیمون، ایتریشن بعدیمون میخوایم چه شکلی باشه. فکر میکنم ماهایی که اینجا مثلا دیدیم چه میدونم هلت کیر چه جوریه، بیکار بشی دولت چقدر ازت حمایت میکنه، چقدر حق آزادی بیان داری، اینا اتفاقا فکر میکنم ماها فرم بهتری هستیم شاید تا یه حدی. و خب باز میگم نمیشه واقعیت‌های داخل ایران رو ندیده گرفت. بالاخره 80 میلیون نفریم تو ایران، ما بیرون از ایران چه 5 میلیون نفریم شاید، و اون 80 میلیون هم بی‌نهایت دایورسیتی داره از نظر زبان، از نظر جغرافی، از نظر وضع سوسیو اکونومیک، یعنی حالا طبقات اجتماعی، از نظر ادویکیشن خیلی ورایتی داره. و این هم یکی از داستانایی که موافق می‌کنم همه وقتی که ترامپ الکت شده بود تو آمریکا، پادکست NPR Planet Money یه اپیزود خیلی جالبی داشت که Who is the Model American، یعنی 350 میلیون آمریکایی هست، اونی که وسط این 350 میلیون چه جور آدمیه، جوون، پیر، چاق، لاغر، پول، چقدر درآمد سالیانشه، چقدر مذهبی، چقدر ادویکیشن داره. و همه اکسپرتایی که حالا یه جورای طنز نبود ولی پوینتش این بود که اصلا نشون میده چقدر آفیم، و بعد میان یه استاتستیکال انالیسیس خیلی پیچیده که نه خیلی عریض و طویل میکنن با یه گالم دیتای سنسس و اینا، و همشون با یه مارجین خیلی زیادی آف بودن. یعنی اون کسی که ما فکر میکنه آدم وسط جامعه است مثلا بین ما 3 تا احتمالاً همچنان تو مثلا 10% بالای جامعه است. یعنی 80 میلیون انقدر بزرگه که خیلی سخته بتونیم درک کنیم که رپرزنتیشن، یعنی میدونید کدوم ایرانیه، کی ایرانیه از این 80 میلیون ایرانی متوسط کیه. یه نکته خیلی باحالی که گفتی و من اتفاقا اینو چند بار حسش کردم، اتفاقا بحثش هم دیروز باز شد دوباره، این داستان حالا بحث اینایی که این صحبت رو من انقدر بدم میاد، اینا که این خارج نشین ها که داری میگی مال اوناست که تو زندگیشون نتونستن از کشور برن بیرون، بیشتر از یعنی احساس غم داره بیشتر، یعنی من بیشتر برای اونا ناراحتم. وگرنه ما که 4 سال پیش ایران بودیم داشتیم کارمون رو می‌کردیم، دوباره اومدیم دوباره رفتیم، ما تکون میخوریم. کلا ما یکی از خواستمون اینه که میتونیم تکون بخوریم، اداپتبلیم، هر کشوری بریم سری اداپت میشیم. الان برم چین که با هم رفتیم میتونیم چینی حرف بزنیم، آیس کیوب، و از این کارا رو میتونیم بکنیم. ولی یه حرفی که زدی اتفاقا من داشتم میومدم مثلا، خب من که مثلا حالا توی مثلا شهرک غرب که بزرگ شدیم ماها، و من اومده بودم مثلا دیروز داشتیم تو شهر میچرخیدیم و داشتیم نگاه میکردیم، من مثلا مالا رو نگاه میکردم و قشنگ معلومه یکی اومده خارج اون موقع که مثلا این گلستان و اسکان و اینا رو ساختن، دیده گفته اینجوریه بریم یه همچین چیزی بسازیم. یا اومده مثلا سوپرمارکت ها رو دیدن، الان تمام سوپرمارکت هایی که ما داریم تو ایران داریم میبینیم یا این مگا مالایی که داریم تو ایران میبینیم، خب یکی اومده دیده دیگه، یکی اومده دیده گفته اینجوریه میریم میسازیم. یا تمام استارتاپ های ما مثلا سفارش آنلاین، اونایی که میگن کپیه، میدونی مثلا سفارش آنلاین غذا رو خب ما مثلا دیدیم اومدیم دیدیم یه مدل کار میکنه، مثلا اینکه رستوران زدن کپیه، یکی دیگه رستوران زده دارفتی رستوران زده. ولی حالا من این وسط حرفام نمیتونم جلو تیک انداختم و بگیرم ولی کلا نه، ولی خب دارم ادرس هم میکنم اون اشتباههای غلط رو دیگه، چون ما هم اینطوری فکر میکردیم بعدا فهمیدیم تو نمیتونی سریع اتک کنی تو اینترنت، آخه حرف زدن راحته دیگه، لاته پشت کیبورد.
مثلا این نکته که تو داری میگی به نظر من یه مقداری من داشتم اینجا صحبت میکردم که اولا که خارجیای ایرانیای خارج نشین اتفاقا خیلی هزینه دادن. اینا که میگن شما نشست اونجا لنگش کن، یارو هزینه‌هایی داده که تو در مغزت هم نمیگنجه. ندیدن خانواده، ندیدن پدر مادر، ندیدن هزار تا از این داستانا، هزینه‌ها رو دادن. اونا هزینه‌هاشون خیلی وقت پیش دادن و دارن هم میدن هنوز. و من با یه چند نفر داشتم صحبت می‌کردم، خیلی خوب منو قشنگ جا انداخت برام که چه جوری دارن هزینه میدن. خودمون هم همینطور. و یه نکته آخرم بگم، ما هر چقدر دوستم داریم راجع به ایران صحبت نکنیم نمیشه، میدونید. یه نکته دیگه هم که بگم اینه که حالا مثلا یه تیکه هم مثلا گفتین که مگه ما چند درصد از این جامعه هستیم یا اصلا حالا این بحث اینه که چند نفر تا حالا به این انقلاب پیوستن. ما الان خودمونیم، حالا ما فکر می‌کنیم هممون بچه‌ای هستیم که اومدیم داریم خیلی وکال هم راجع به موضوع راحت با اسمای واقعی اون و اینا اومدیم داریم صحبت می‌کنیم، رو یوتیوب ضبط هم داریم می‌کنیم می‌ذاریم. الان خود ماها بعد چند نفر از بچه، من بهتون میگم 80% دوستای ما، 80% بچه اینستاگرام یه دونه پست یک کلمه اصلا به خاطر اینکه ممکنه ایران رفتن براشون مختل بشه یا بعدن یه جاجی بشن، یا همین پادکست من خیلی الان شاید نمیخوان دیگه بیان به خاطر اینکه آقا الان یه حرفی بزنیم پس فردا یه چیزی به ما بگن. و من میخوام بگم اون دوستان عزیزی که هی میان روی اینترنت قاطی میکنی، هی مردم متهم میکنی، هی حرف میزنی، یه کاری کردین فکر میکنی الان 80% آدمو جرئت ندارن حرف بزنن. من میدونم هم سیاوش میشناسه، هم تو پارسا میشناسی، 80 بیشتر از 90% بچه‌ها کسی حوصله نداره اصلا حرف بزنه، یا حرف بزنه یا بهش بپرن، یا حرف بزنه ایران رفتنش ملغا بشه، یا هزار تا اتفاق دیگه ممکنه بیفته. یعنی اصلا واقعا من واقعا دارم کمتر شدن رو احساس میکنم به جای بیشتر شدن، میدونی. چون احتمال خطا رو خیلی بردیم بالا، یعنی جزای خطا رو کاری که جمهوری اسلامی داره میکنه دیگه، یه کاری بکنی اعدام، میدونی. اصلا بحث واد ندارم سوال، ولی من دارم بیشتر شدن رو میبینم و خیلی هم امیدوارم. من چیزی که دارم میبینم اینه که یعنی تعداد آدم خاکستری تو طول زمان اصلا نمیتونه بیشتر بشه. 100% که حرفتون درسته، امکان پذیرم نیستش. نه خب من اینکه یه طرفه است، یعنی تو نه من یه اگزاجریت ریز دارم میزنم برای اینکه بتونم نشون بدم که یه دردی هم از اون ور داریم. آره میفهم. حالا پارسا یه چیزی گفت در مورد میانگین که میانه وسط مثلا آدم از نظر چیز چیه، مثلا پول، از نظر نمیدونم درآمد، از نظر ظاهر فلان و اینا. این من یاد یه چیزی انداخت توی AI، توی هوش مصنوعی. خیلی رفته میدونم، ولی توی هوش مصنوعی ما قبلا البته این قدیمه با اوپن سی وی اینا که مثلا می‌خواستی یه ترین کنی و اینا، یه صورت اوریج بود که تو میگفتی این الان صورت اوریجه، بعد میرفتی اینو پیدا می‌کردی تو این فیس دیتکشن های خیلی قدیمیه قبل از اینکه نورال نتورک اینا باشه، رسما ماتریس مینداختی. من یه لحظه اسکرینمو شیر میکنم فقط بگم در مورد چی صحبت میکنم. خیلی چیز جالبیه. مثلا اینا الان یه سری ریسرچرن، من نتونستم اون مقاله اصلی رو پیدا کنم، ولی اومدن اوریج صورتو برای در واقع کشورهای مختلف در آوردن. یعنی مثلا تو برای زنها، الان این زنه نمیدونم مردش هم اینجا هست یا نه، مثلا تو جرمنی یه قیافه اوریج این ریختیه، توی پرو مثلا این ریختیه. الان میبینید دور و برش هم مثلا این مو دارن ندارن فلان و اینا. ایران هم داره اتفاقا اینجا، مثلا پولند این شکلیه، رومانیا اینطوریه، مثلا ایران فیس اوریج این شکلیه، در واقع افغانستان مثلا این شکلیه. حالا اونو داشتی میگفتی، من نمیدونم چرا این برای من تریگر کرد که اینو مثلا این دقیقاً اینه مثلا حالا این برای صورت اونی که تو گفتی اوریج همه چیزای دیگه است که با همین ما فیس دیتکت می‌کردیم، ماتریس رو می‌زدیم، مثلا میگفتیم اینه. خیلی هم خطاش بالا بود ولی جالب بود. آره اوپن سی وی گفتی اصلا یه سری ترومای بچگی زنده شد اصلا تراپی فردا. آره ولی آره نه دقیقاً همینه. و چیز دیگه همش برمیگره آمار، یه دیستریبیوشنی بالاخره همه پدیدات طبیعت یه نورمال دیستریبیوشنی دارن. اکثر چیزا اون وسطن، یه خودش چپه یه خودش راسته. و فکر کنم این میگم درک این دیستریبیوشن خیلی کار سختیه وقتی عدد میره بالا. وقتی در 80 میلیون 300 میلیون آدم صحبت میکنی، اکثر آدما اشتباه استیمیت میکنن که مثلا تو چه میدونم یه فردیو که تو ایران انتخاب کنی رندوم، این کجای این دیستریبیوشن قرار گرفته. و آره سخته واقعا. ولی جالبی قضیه اینه که وقتی میانگین صورت‌ها رو همین عکسایی که من نشون دادم میبینی، همه اینا زیبا به نظر میاد. به خاطر اینکه در واقع زیبایی همینه. زیبایی نمیدونم چه، شاید تعریف دیگه زیبایی اینه که تو چقدر به نرم نزدیکی، یا نمیدونم واقعا چطوری تعریف، ولی برای من خیلی جالبه که این صورت‌ها رو میبینم همشون قشنگن. یعنی میانگینه همیشه قشنگه. درسته. آره خیلی خیلی جالب. تو طبیعت خیلی چیزا اینطوریه دیگه. اونایی که به قول تو وسطن
احتمالاً هارملسن، اونایی که انومالیان یه ذره خطرناک‌ترن. من خود این زیبایی هم اصلا نمیفهمم اصلا چی زیباه، یعنی یکم برای من همیشه سوال بوده که مثلا چه چیزی، چرا مثلا یه قیافه زیباست یکی دیگه نیست زیبا، یعنی برای من مثلا این سوال خیلی بی ربطه. میخوای امروز چی میخوایم مثلا صحبت کنیم؟ می‌خواستیم در آنپلاگ کنیم در مورد اینم حالا نزدیم آخرش همش در مورد همون شد. این پارسا حالا این داستان این زیبایی هم که گفتی حالا حواستون به کلماتی که رو دهنتون چون موضوع ادامه پیدا میکنه، ولی کلا مثلا اینم از نظر ریاضی و قانون و زیبایی و اینا، مثلا این داستان گلدن ریشیو یا حتی همین کورنرای اپ iOS که این راونددنس ها که اومده یه مقداری از راوندد واقعی بیشتر کلوا رو انجام داده، چون در زیبایی تو چشم این خطا رو میتونه ببینه. ولی خب مثلا گلدن ریشیو رو اگه مثلا نگاه بکنید تو اون مثلا یه سری چیزا راجع به این المنت هایی که چرا یه سری منحنیا، یه سری اتفاقا زیباتر به نظر میرسه توضیح داده. آخرش هم یه جوری شاید بازی همین ریاضیه که ما تو همون داستان این میدجورنی هم به نظر من همین کارو داره میکنه. یعنی یه جوری من احساس میکنم که اون از کجا میفهمه چی منطقی تر و زیباتره، میدونی؟ ولی خب این اتفاق حالا داره میفته. حالا خیلی بازش نمیکنم. من خیلی اکسایتدم راجع به یه موضوعی، اینم این بود که اولا همه کلی آپدیت داریم که با هم دیگه سینک بکنیم. هم من از پارسا میخوام ببینم که این کمپانی ایلینش به کجا رسید، چیکار داره میکنه، چون پارسا رو من در 2 سال گذشته شبیه توریستا دیدم. یعنی بعضی موقع اینجوریام که داشت تو بستی بارو ها، تو کارو جمع کردی الان داری دنیا گردی میکنی، چون الان مثلا لندن داری زندگی میکنی. نمیدونم توضیح میخوام بدم. ما ریبرند کردیم، اسممون رو عوض کردیم. دیدم تو کامنت های پادکست قبلی سیاوش خیلی تلویحا همینطوری و پرک آره ما هم اسممون کردیم بهترمون. یادم تو کامنت ها مدت نوشتن اسم رو عوض، چون چند بار بحثش شده بود اینجوری بود که آقا شما پس بازی رو باختین و نمیدونم قبول کرد. یکی زده بود یعنی اونجا آزادی نیست که شما بچه‌ها اسمتون رو عوض کنین، که فکر کنم شاید یه مقداری توضیح بیشتری میخواد که ما دلیل اون برای عوض کردن اس چیه. و 3 بعد از به وجود اومدن تمام این داستانای جی پی 3، چون ما الان دیدیم که یه اتفاقی که افتاد دیگه ای آی دیگه اون حالت اسباب بازی تویه نیست، واقعا دیگه داره وارد اون دوره کانسیومرش میشه. البته پارسا اینو خیلی، یعنی من بعضی موقع پارسا رو واقعا اپریشیت میکنم کی این بازی رو دید. ما کی رفتیم چین پارسا؟ 2012 بود، آگست 2010، یعنی 12 سال پیش. و پارسا همون موقع توی ایلین داشت روی این سنتیمنت انالیسیس داشت صحبت میکرد، روی این تفاوت نمیدونم با کلمه ها بازی کردن و بتونی مثلا ما خیلی پلاگین های خیلی مختلف من یاد باشه پارسا نمیدونم یه چیزی درست کرده بودیم که آخر ویکی‌پدیا هم درستش کرد. تو رو ویکی‌پدیا که میخوای بری هاور بکنی، ما موقعی مثلا اومد بودیم گفتیم چجوری مثلا میتونیم اینو کانسیومریش بکنیم، مثلا یوتیلیتی براش درست بکنیم از این سنتیمنت انالیسیس و از این لینک ها و اینا، که تو روی الان تو روی ویکی‌پدیا میری روی لینک ها هاور میکنی یه دونه پاپ آپ باز میشه توی لینک رو بهت نشون میده. ما اینو خودمون به عنوان کروم اکستنشن ساخته بودیم. آره دقیقاً، چون من ساید ای آی شو داشتم انجام میدادم که همین که سهیل گفت بود، وقتی یه متن نوشته شده بیای بفهمی که چه شرکتایی، چه افرادی، چه موضوعایی توی متن بهشون اشاره شده، که اولش خب خیلی به نظر ساده میاد، گفتیم یه دیکشنری داریم مثلا یه عالم اسم شرکت توشه، بعد اولین اچ کیسی که بهش می‌خوریم معمولا اپل بود اون موقع که او اپل سیبه یا شرکت، بعد بیا رو کانتکست اینو تشخیص بدی و اون موقع حالا تازه این NLP یه ذره داشت شکل می‌گرفت و میشد این کار رو انجام داد. ولی اون به نوبه خودش یه اینویشن بود. سهیل هم یه در واقع از نظر یو ایکسش اونم خیلی ایده، دو تا کار خیلی رادیکال بود اون موقع که تو داشتی می‌کردی. یکی همین پاپاپا بود، اصلا پاپاپ اون موقع معنی نداشت واقعا، همون موقعی بود که یه دونه براوزر ویندو جدید بعد باز می‌کردیم، مثلا یه مستطیل دیگه بود، ولی اینکه خیلی سیملس تو خود صفحه تر تمیز مثلا با CSS و اینا بیای پاپ آپ نشون بدی، واقعا یه ذره بلک ماجیک بود. یکی دیگه اون ساید بار جیمیل، ما یه پلاگین درست کردیم برای جیمیل، اون واقعا از نظر یو ایکس خیلی خفن بود که میرفتی یه ایمیل رو باز می‌کردی، همین داستانی که گفتم میومد آنالیز می‌کرد چیزایی که تو ایمیلت بود و اون طرف دست راست اون وقت پلاگین ما اینجکت می‌کرد تو چیز تو دام چه می‌دونم اپ جیمیل، که اون موقع خود جیمیل هم یه اوجیبه بود دیگه، هم داشتیم سعی می‌کردیم درک کنیم، ریورس انجینیر کنیم که چجوری این کلا داره کار میکنه و اینا. البته خب خیلی 2010 دیگه خیلی از جیمیل گذشته فکر میکنم، ولی anyway اون ساید باره خیلی اینویشن جالب بود که بازم از یو ایکس هم خیلی کارهای خفنی کردیم. و ما الان افتادیم توی بیزنس کامیونیتی و الان یه مقداری، چون مثلا بحث اتوماسیون برای ما خیلی مهمه، کامیونیتی
منیج کردن کامیونیتی از اون BBS و اینا یادتون باشه همچه مدیر این اتاقا و مدیر انجمن‌ها و حالا یکی بره غلطای املایی رو درست کنه و یکی بره تو سری مدیر بودی تو BBS وسط حرفت نه؟ آره آیندگان و نوید خیلی هم نوید بود یکی اصلا خودمون ران می‌کردیم خودمون خط تلفن خونه رو اجاره میدادیم یارو شبکه‌اش خطاش زیاد شد ولی اون موقع خیلی بالا به تعداد هر یوزر بعد یه خط تلفن به شبکه وصل می‌شد بعد یه تکنولوژی پیشرفت کرده بود یه خطایی اومده بود که زنگ می‌زدی بوق اشغال نمی‌زد میرفت اتوماتیک رو خط بعدی و چقدر راه اومدیم ما ولی کلا الان اتفاقا داشتم دفعه پیش من فکر می‌کنم که حالا نمیدونم بین بتر مود که اسم جدید ترایب و ایلین سینرژی میتونه باشه یا نه البته پارسا هم مثل همه ماها زور کانسیومر رو زد و بعد واقعا فهمیدیم که پول توی بی تو بیه و رفت تو بیزنس سرویس دادن به بیزنس فکر کنم الان سرویس ایلین یه جوری دیتا از سرویس توری داری میدی ولی کلا به نظر من حالا یه مقداری من بعدم هم نمیاد راجع به این موضوع یه مقداری صحبت بکنیم اصلا ما حالا موضوعی که می‌خواستیم امروز راجعش صحبت کنیم الان دقیقه 50 کیوردش هم نیوردیم هنوز ولی کلا به نظر من مثلا یه کاری که مثلا میتونیم بکنیم اینه که مثلا توی کامیونیتی آیا مثلا سرویس ایلین میتونه بیاد به ما توی سنتیمنت انالیسیس و اون کارهایی که الان مثلا ما داریم که آقا این کل کامیونیتی الان پوزتیوه کل کامیونیتی الان نگاتیوه فوش زیاد نیست یعنی این داستانا رو من نمیدونم پارسا تو داری فکر میکنی بدیانم ولی قبل از اینکه وارد این بحث بشیم من هم دوست دارم سیاوش یه آپدیتی از اسم جدید و اتفاقاتی گفته چون ما الان یکم یه ریز خوشحال هم هستیم به خاطر اینکه نتیجه یه چیزی اولش 1.5 سال کار کردنمون رو تازه الان لانچش کردیم که بتونه خودشون مثلا نشون بده پارسا هم که ازت خیلی وقت خبر ندارم فقط من پارسا رو تو تازه ایران دیدمت ولی نمیدونم الان تو هم داری چی کار داری میکنی مثلا که داری دنیا رو میچرخی ولی سیاوش میخوای یه مقداری آپدیت به ما بدی از این که الان بهتر مود چی شد اسمش عوض کردیم چرا اسمش عوض کردیم کی به کیه آره حتما خب ببینم من اصلا دوستم پروسه ریبرندینگ رو بگم چون خیلی چیز عجیبیه یعنی خیلی پیچیده تر از چیزیه که اولش آدم توی ذهنش هستش از همون اسم انتخاب کردم من فکر کنم یه هولوش نمیدونم یه سال بیشتر یه سال و نیم ما یعنی ای بی تست هی داشتیم اسم ای بی تست می‌کردیم ولی یعنی با هر کی به خاطر اینکه بذار اول بگم چی شد اصلا اینو تریگر کرد اول کار ببین پارسا من رفتم مکزیک منو فرستادم برن اسم انتخاب رو میری مکزیک تا اسم انتخاب نکردن یعنی بر نمیگردی یه صحنه‌ای داره سیلیکون ولی دقیقاً همونو تو ذهن من اومد قارچ زده بود یارو مایکرو تکنولوژیز آره تکنولوژیز یه سریال سیلیکون ولی اگه ندیدید سریال خیلی جالبیه یه تیکه است حالا بعد ببینید که جذاب آره anyway ما اصلا چی شد اصلا ببین این قضیه میتو اومد شد و نمیدونم اصلا یکم این پالیتیکال کرکتنس بودن و اینا یکم اصلا اومد جلو اینا آخرش به اینجا رسیدیم که این اولش اینطوری نبود ما گفتیم خب ترایب میشه قبیله create your tribe کتابم در موردش هست که مثلا create tribe و اینا بعد رسید به یه جایی که یکی اومد به ما گفت فکر کنم اولین مشتری که بهمون گفت آی بی ام بود آی بی ام اومد به ما گفتش که یه ایمیلی زد خیلی عجیب بود که ما میخوایم با شما بریم ولی اینو دادیم مثلا که شما رو انتخاب کردیم یه ایمیل اومد IBM is an inclusive company and we cannot tolerate using such words یعنی اینکه ما نمیتونیم تحمل اینو نداریم که یه شرکت بیاد این اسمو استفاده کنه و اینو نمیتونیم ما داخلی انجام بدیم آخرش هم البته اون دیلو بستیم ولی خب وایت لیبلی ما یعنی برند ما هیچ جایی نبود من یه توضیح ریز بدم راجع به اسم ترایب اسم ترایب خب اسم خیلی خوبیه خیلی ما دوستش داریم و واقعا هم داشتیم اذیت میشدیم برای عوض کردنش بعد چون اسمش از این یک کلمه مایه مثلا میگی ترایب دیدی مثلا به یکی میگی اسم کمپانی چی میگی ترایب چون اسم کوتاهه رو حتما اینه که اون فکر کنم اون نشینه این کمپانی حتما سالهاست که هست و نمیدونم ولی خب خیلی هم ما خب اس در کرده بودیم خیلی سریع توی دنیای کامیونیتی پلتفرم اس در کرده بودیم و کلمه ترایب حالا به معنی فارسیش قبیله اسم خیلی دوست داشتنیه ست گودین راجبش کتاب داره من خودم مشکلی باش ندارم و به نظرم خیلی دیگه هم مشکلی باش ندارن یعنی اصلا کتاب هست اسم
مثلا یه رستوران خیلی خوب تو تهران هم بود قبیله. آره قبیله آفرین توی بالاش همون ترکی شیلاز بود چی بود ولی کلا آره زمستان برف ولی ولش ولی کلا یه اتفاقی که مثلا افتاد این بود که مثلا یکی از اینوستورامون اسمش از ترایب کپیتال یا کلا تو اروپا و اینا یه مسئله اولی مسئله که به وجود اومد این بحث حساس شدن است. خب الان ما کلا الان داشتو فیلمایی که الان میسازن فیلمای تارنتینو رو الان مثلا پاپ فیکشن تو دیگه الان نمیتونی با اون دیالوگ بسازی اصلا اجازه بهش دیگه نمیدن با اون دیالوگ بیاد بالا میدونی یا خیلی از اون فیلمایی که الان مثلا ما تو قدیم داشتیم مثلا دیگه نمیتونی بسازی اونجوری نمیدونم سیگار کشیدن و فوش دادن و اونطوری حرف زدن و نمیدونم اونطوری خیلی دنیا عوض شده دنیا رو خیلی منظمتر و پروتکتدتر دارن میکنن یه مقداری. اسم ترایب هم شامل همینه یعنی بین علما اختلاف هست فقط هم توی یه سری جاهای خاص هست مثلا توی شمال آمریکا که مثلا ایندیجینس کامیونیتی و کسایی که ابورجینالن و اون انسانایی که همون اول مال لند مال اینا بوده وقتی اومدن اینجا کلمه ترایب تکنیکلی تو دیکشنری هم معنیش درسته یعنی به دیکشنری نگاه بکنی معنیش غلط نیست به همین کلا میشه مجموعه از آدمایی که با یه هدف و با یه دور هم دارن زندگی میکنن یه قبیله رو تشکیل به یه گروهی میگن منتها مراتب تو بعضی جاها که خیلی کلمه وزنش مهمه این معنی بدوی میده یعنی مثلا این آدمای بدوی انسانای اولیه که از تکنولوژی و اینا بی بهره موندن و خیلی سوجن و حمله میکنن و ریپ میکنن و تجاوز میکنن و خراب میکنن و میکشن و در بعضی جاهای آمریکای شمالی مثلا برای ایندیجینس کامیونیتی ها یا مثلا کسایی که مثلا تو اروپا اینطوری نیست اصلا ولی اونجا مثلا این کلمه‌ایه که فوشه یعنی اصلا به یکی ترایب ناراحت میشه ولی میگم این بحثی که مثلا من خودم یه مقداری فاز نوشتم که آقا ما دیگه داریم رو کلمات به نظر من خیلی مهمن یعنی تو هر کلمه‌ای که داریم یه خیلی مهمه مثلا من دیشب داشتم یه پادکست گوش می‌کردم میگفتش که آقا مثلا وزن کلمات مثلا گیو با دونیشن چه فرقی میکنه در جفتش دادنه ولی تو یکیش دونیشن یعنی تو میدی بدون اینکه انتظار بازگشت داشته باشی و تو یه دونه میدی ولی همچنان یه انتظاری هست بنابراین ما خودمون خواستیم یه مقداری وارد این بحث خیلی نشیم یعنی من خودم بدم نمیومد راجع به این قضیه که آقا این اسم مشکلی نداره و اگرم ما بخوایم این اسمو برداریم انگار با این جمع رفتیم جلو ولی بعدش هم به این نتیجه که حالا این بازی من این فایتی نیست که من بخوام بردارم این جزء اون جنگایی نیست که من بخوام برم توش الان آره این یک دلیلش بود. یه دلیل اصلا حالا اون معنی اولیه و مثلا سوجه اینا رو بذاری کنار یه گروه دیگه هم حالا بودن که میگفتن که دارید استفاده ابزاری میکنید از یا مارکتینگی دارید میکنید برای یه چیزی که مقدسه. مثلا یه مثالش بخوام بزنم فقط قابل درک تر باشه اینه که مثلا یه شرکت آمریکایی بیاد مثلا اسمشو بزنه مثلا خلیج فارس میدونی حالا من نمیگم ولی چون یه سریا خیلی حساسن نسبت به این اسم یعنی یه همچین حسی هم داره که شما هیچ کدومتون مثلا ایندیجنس هستید اگه نیستید چرا دارید از این اسم استفاده میکنید حالا هیچی ولی your tribe ولی ما حواسمون بود که اسم ما نیستیم اسم مال توه your tribe آره ولی کلیت قضیه این بود که آقا با این اسم نمیشه یک کمپانی $1 بیلیون شد یعنی آخرش یعنی آدم اینطوری فکر میکنه دیگه این اگه بخوای بشی باید خیلی جنگ‌های الکی بکنی که نیاز نیست و اینکه ببین ما حتی رفتیم با یه برندینگ کمپانی صحبت کنیم طرف حاضر نشد با همون کار کنه به خاطر اسممون بعد جالبیش خودش یه دونه شرکت رو معرفی کرد که برید اونجا یه اسم درست براتون انتخاب کنه شرکت گفت این مشکلی نداره این اسمتون خیلی برام جالب نه یارو اومد ما رو راضی بکنه که اولین بار برندینگ کمپانی گیر داد گفت ما براتون برندینگ نمی‌کنیم با اسم ترایب بعد خودشون یه دونه کانسالتینگی که راجع به ایندیجنس کامیونیتی هست معرفی کردن من رفتم باهاش صحبت کردم گفت اتفاقا باید اسمتون رو نگه دارین و ما میایم پشتتون که بجنگین راجع به این موضوع که این حساسیت الکی رو از روی این اسم برداریم ما دیدیم او این بازیه که ما اصلا حوصله اصلا وارد این بازی نمی‌خوایم بشیم حالا در نهایت حالا اسممون رو انتخاب کردیم و بعد از مدت‌ها بین چند تا 150 تا نمیدونم لوگو به این نشون دادیم به اون نشون دادیم به هر کی میگفتیم هر اسمی رو میگفتیم خیلی داونگرید بود رسیدیم به چند تا اسم که کمپ فایر بود فکر کنم یکی همین بتر مود بودش یه چند تا اسمای دیگه هم بودش آخرش اینو انتخاب کردیم به خاطر اینکه سهیل وقتی اومد سهیل انتخاب کرد اسم رو اومد نشون داد که آقا من بذارید میخوام اینو نشون بدم ببین بتر مود این کلمه بتری که توش هستش یعنی بهتر
خیلی چیزا رو عوض میتونه بکنه. یعنی ما حتی میشن استیتمنت و مثلا مأموریت و نمیدونم اون چشم انداز و فلان و اینا رو هم حتی میتونه توش عوض کنه. ما حتی اون جمله اولی که توی وبسایتمون هستم یعنی عوض شد با اسممون و یه دیدگاهه. و جالبش اینه من از بچگی یه کوتی خیلی دوست داشتم که کوت هستش best isn't good enough، یعنی بهترین بودن کافی نیست. یعنی در این حد من اینو دوست داشتم که ببین من یه وبسایتی داشتم، یه لحظه من شیر کنم بعدش چیز کنم من میارمش. یه وبسایتی داشتم دوباره دارم اسکرینمو شیر میکنم. این siavash.com بابایه، این برای سال نمیدونم چنده، برای سال تا 2006 آپدیت شده، یعنی خیلی قدیمه. یو آیش اصلا شبیه ویکی‌پدیا اون زمانه. هاستینگ کمپانیاتون هستن جالبه هنوز. آره نه دیگه نت فرمز درست می‌کردن. بعد ببین مثلا چیزو نگاه کن generated این مثلا الان این یه همچین ثانیه انقدر سریع اصلا ما الان این همه داریم رو پروداکت کار می‌کنیم هنوز نمیشه. این برای زمانیه که مثلا 10 بار سیاوش می‌نوشتی توی صفحه ریزالت 1 می‌شدی. اصلا اینجا مشخصه انقدر یه سیاوش این بالاست یه سیاوش بولد اینجاست و اینا. این یعنی خیلی چیز قدیمیه. ولی اینجا من یه چیزی داشتم به نام پینگلیش تو انگلیش کانورتور که یا فینگلیش یا پینگلیش، یعنی پینگلیش رو تبدیل میکنه به فارسی. اصلا اون جمله اولی که توش به عنوان چیز گذاشته بودم همینه، حتی بهترین بودن کافی نیستش. من این بهتر مودم که سوال آورد من خیلی این برام جذاب بود، بخاطر اینکه چرا بست نه، چرا better؟ بخاطر اینکه بست یه نقطه است، ولی وقتی تو میگی better یعنی که همیشه تو یعنی میتونی اون best هم میتونی بهتر کنی. مثل کسی که مثلا قهرمان المپیکه و مقام خودش رو بهتر میکنه، میدونی؟ یعنی این خود این مدل فکری خیلی جالب بود. بعدش هم مودهای مختلف داریم دیگه، مثلا دارک مود، مثلا لایت مود، بتر مود، باش خیلی میشه بازی کرد. یا لوگومون یه تاگله آره. که تو رو بتر مودت روشنه یا بتر مودت خاموشه. این شد وبسایتمون. بست نکتهش اینه که یه مقدار جنبه کامپتیشن هم داره. وقتی تو میگی بتر تو با خودت داری رقابت میکنی، better than yourself، میدونی؟ و تو همیشه و بعدش فاز شاخی هم نداره مارکتینگ لنگویجت، میدونی؟ ما بهترینیم، ما اولینیم، ما خفنیم. آقا ما بهتریم از هر چیزی که تو شاید فکرشو بکنی و مقایسه خودمون. حالا یه چیز جالب بگم، ما دیگه این دفعه با وکیل و فلان و همه اینا صحبت کردیم که آقا این بتر مود اسمش مشکل نداشته باشه. یه چیزی به ما گفت که اصلا ما شاخ‌تر آوردیم، حالا بازم آخرش انتخاب کردیم بود که ببین یه کمپانی هست ترید مارک مودو داره، بعد شما دارید میگید بتر مود، ما تنها ریسکی که میبینیم اینه که اون کمپانی مود بیاد از شما شکایت کنه که چون شما دارید میگید بتر مود یعنی ما اون بهتریم. یعنی در این حد آدم‌ها شکایت میکنن از هم دیگه درست بودن. من دیروز سیاوشی بتر مید هم دیدم، مثل که کمپانی چیپ سازی خیلی قدیمی هم از چیپس میسازه. بتر مید خوب چیپس بهتر از چیپساش از جنس بهتر میشه، از سیب زمینی بهتر میشه. آره. حالا این هم وبسایتمونه که سهیل هم زحمتش کشیده، خیلی هم پروژه بزرگه. من اول قبلش یه لیستی بهتون نشون بدم. این پروژه ریبرندینگ ما فقط بخوام بهتون نشون بدم چقدر کار داره یه ریبرندینگ. اینا الان تعداد مثلا کارهایی بود، تازه این الان خلاصشه که ما باید انجام میدادیم قبل و بعد و فلان و اینا، مثلا توی این چیز که حالا تو نوشن هست. یه بار ما باید اصلا این نوشنمون رو نشون بدیم. آره من اصلا دنبال اینم با این حال. آره anyway بالاخره ما رسیدیم به این که میبینی حتی این جمله اول که هستش make better relationships with your customers، بعدش این که حالا مثلا چه شکلی هستش، این مثلا ما هم دیسکاشن داریم، آیدیا میخوای جمع کنی، سوال میخوام بکنن، هلپ سنتر، یعنی ما یه هاب هستیم برای همه مشتریای شما. سیاوش اسمشو شیر کرده. آره من الان اسکرینم شیره. بعدش اینجا حالا مثلا در واقع ویدیو اصلیه که داریم، این تیکه‌ای که اتفاقا با کابارزا کار کردیم که توی یکی از پادکست طبقه 16 بود باش با سوال با هم دیگه آره زدن که مثلا نشون بدیم مثلا ما منظورمون این که کاستومایزبل هستیم چی هستش و توی اینجا مثلا میتونیم همه اینا تاگل هم هست، لوگومون تاگل است، همه لوگو اصلا تاگله، اصلا اینجا فوایکان هم اگه میبینید تاگل. این در واقع اینه که حالا مثلا بدر مود وقتی آفت شما چه شکلی میشید، وقتی آنه مثلا چه شکلی هست. یعنی تو اناونسمنتمون هم که داشتیم دقیقاً همچین چیزی رو اومدیم در موردش صحبت کردیم. یه دونه عکس اینجا داریم که مثلا من الان برم اینجا، این الان پروداکتمونه، خود پروداکت ترایب که حالا مثلا سکشن‌های مختلف داره. بعدش ترایب که نه، بدر مود هنوز اسم هنوز قدیمیه، ولی بدر مود قدیمی جدیدی چی هستش و اینکه مثلا بدر مود آف چه مشکلایی داره، وقتی بدر مود آن میکنی چی. یعنی خود این مود بودنه خیلی کارا رو جذاب میکنه روی قضیه.
این خیلی از باحال. دمتون بهتر گرم. مود. خیلی حال کردم. خیلی باحال. بعد کل پروژه ریبرندینگ رو اینترنالی انجام دادین یا ایجنسی چیزی هم کمکتون کرد؟ همش اینترنال بود. ما ایوه. دیگه اینطوری بود لوگو رو سهیل برو یه لوگو بزن فردا مثلا هنوز نزدی لوگو رو. ببین ولی اصلا اینم حالا خیلی تجربه که من دوست دارم یه بار بشینیم بعداً بازش بکنیم. اینطوری نیست که نخواستیم من با ایجنسی کار کنیم. خیلی هم با ایجنسی صحبت کردیم، کار کردیم باش. ببین اول از همه ما یه مشکلی داریم. خب یعنی من خودم همچنین اینطوری هم که ای کاش کارا رو ما بلد نبودیم خودمون بکنیم. اون وقت راهی جز دلیگیت کردن نداشتیم. میدونی و دلیگیت کردن هم کار درستیه. خب چون فکر میکنی خودت میتونی بکنی همه کارا رو خودت میخوای بکنی. بعد با ایجنسی هم صحبت کردم، مثلا نمیتونم به ایجنسی بگم اسم برام انتخاب کن یا سایتمو بزن که بعد یارو اینجوری خب با چی بزنم چیکار میخوای بکنی. بعد اون پروسه میشه بیلد کردن من. یعنی من اگه قرار باشه اونا رو به یارو بگم که خب میسازم دیگه. میدونی و همیشه هی بین این داستان، یعنی ایجنسی به نظر من از برای اول بازی خوب نیست. برای زمانی که تو یه درافتی درست کردی، یه وی پی آوردی بالا، یه سری چیزا مشخصه و بعدش هم باز برای ماها برای حداقل مثلا من یه مقداری الان خودم یواش یواش دیگه دارم سبکتر میکنم که داداش تو you are in a B2B business. این قضیه این که حالا مانیفستیشن چطور باشه مهم نیست. مثلا میونه که تو مثلا به یه آهنگساز بگی یه ایجنسی برات بیاد یه آهنگ بسازه، میدونی، ولی خب باید بفهمم که منم خودم باید بفهمم که بابا الان این that's not that، میدونی. و من خودم بیشتر دیگه دارم میفهم که آقا اصلا این جملات این که این کمپانی بچمه اصلا جمله درستی، اصلا اینا جمله بدی ان، میدونی. این حالا پرفکشنیستنه، این بست بودنه، باید بفهمی کی باید اون کارو بکنی، میدونی، باید بفهمی کی باید زجه بزنی. ولی مشکل من اینه که این برای من فهم اینتלקچوال نیست، میدونی. برای من مثلا من الان کپی های سایتمون، من داشتم مثلا امروز صبح داشتم دور سایتمون رو نگاه می‌کردم، یه جایی تو کپی های سایت از این نوشته های سایت به نوشته های سایت میگن کپی، یا به کسی که نوشته های سایت رو میزنن کپی رایتر. تو مخم میره به خاطر اینکه مثلا ما 2 ساعت اومدیم مثلا صحبت کردیم که آقا مثلا we are better، میدونی. و اصلا چون من 2 تا ورژن سایت ساختم، یه دونه لحنش خیلی لاتی بود، مثلا لحنش اینطوری بود که this is the all in one community platform period، میدونی، نقطه، همینه. اون خیلی تونش اینطوری بود که با لاتی و با کلیم داری میری جلو. این تونش اینطوری بود که یه مقداری نه ما اصلا هیچ کلکل نه، مثلا کاری ندارم به رقابت، ما بیار بهتر، میدونی. بعد یهو مثلا الان میبینم تو کپی های سایت مثلا یه جاهایی نوشته شده که مثلا قسمت تستیمونیالش مثلا نوشته don't take our word for it، میدونی. و اینجوری که نه الان این لحن این جمله رو نداره، ما اصلا با بقیه کار نداریم، ما اصلا نمیخوام سیلزی نیست، فروشندگی نیست تونش. بعد یهو میریزم به هم. من جایی داشت آرام تو میتینگ بعدی میری عوضش میکنی، صحبت میکنی. ولی مشکل من الان اینه، یعنی مشکل من اینه که من الان یه مقداری آندرستندینگم این از این که من اذیت نباید بشم چطوری باید این کارا رو بکنم. و پروداکت های مختلف متفاوتن، کارهای مختلف متفاوتن. مثلا من الان خودم واقعا حداقل سایت مارکتینگ رو ترجیح میدادم که خودم انجام بدم، به خاطر اینکه احساس میکردم برندینگ یه تیمیه، بچه‌ای که دارن تو اون کمپانی کار میکنن میخوان مفتخر باشن که توی همچین جایی دارن کار میکنن، مانیفست. یعنی خیلی مهم بود که هم از نظر ظاهری و هم از نظر مسیجینگ میدونی رپرزنتیو تمام این کارهایی باشه که ما داریم میکنیم. و اینو آوتسورس کردن سخته. آخه ما هم که موقعی که میخوایم با ایجنسی کار کنیم، مثلا با ایجنسی هم کار میکنیم اینطوریه که آقا اینو میشه من ماه دیگه میخوام، یارو اینجوری که داداش تو مثلا 4 ماه دیگه تازه دارم شروع کنم، میدونی. یعنی یه مقداری مثلا ایجنسی زمانی باید کار بکنی که you're not in rush، میدونی، پروژکتت مال سال دیگه است و داری یواش یواش درست میکنی و کار میکنی. دقیقاً. خب پارسا جان بیا یکم در مورد همین ایلین میخوام صحبت کنیم. خیلی هم دوست دارم مثلا کلا ای آی رو یکم بریم توش، چون ما هم الان میخوایم توی بدر مود ای آی رو ازش استفاده کنیم. یه دمویی هم دادیم برای حالا اینوستورها، اینا می‌خواستیم ببینیم چه شکلی کار میکنه. با اینوسترهای فعلیمون شروع کردیم تست کنیم ببینیم چطوریه. من خیلی دوست دارم ببینم الان ایلین چیکار میکنه، الان این چت جی پی تی و جی پی تی و اینا اومدن، این کلاسیفیکیشن ها اومدن، اصلا چطوری ایمپکت میکنه. چون من فکر میکنم یعنی باید ترسناک باشه برای بیزینس تو یه مقداری این چیزایی که الان داریم، یه سری کارهایی که قبلا باید هم مثلا اون صورت پیدا کردن است با ایف و الس و مثلا این چیزا داریم انجام میدیم، الان اصلا یه موجودی وجود داره که ترین شده، تو اصلا نمیدونی چطوری داره فکر میکنه و خیلی خوب داره فکر میکنه. یکم بگو برامون. اینترکام که بلاگ نوشته اصلا GPT changes everything. کی اینترکام؟ من موافقم. اینترکام کی نوشته؟
آره اینترکام دسترینر بیشتر فاوندر یکی از اینوستورامونه. دز خود شخصا آره خود شخصا اینجا گذاشته. بچه خیلی خوبی. آره خیلی بچه بالی. بیسیکلی خیلی ساده بخوام بگم، ما اول که الین رو شروع کردیم همون داستان که قبل‌تر داشتیم میگفتیم راجع به این ویجت هایی که برای جیمیل و برای ویکی‌پدیا اینا درست کردیم، همون اولای کار فهمیدیم که پردازش متن و پردازش زبان کار آسونی نیست. چون مثلا میگم ساده ترین مثالش اینه که شما میدونی یه شرکتی به اسم اپل اینک هست و یه میوه‌ای به اسم اپل هست و میخوای از این به بعد هر مقاله جدیدی که فرض کن پابلیش شد یا هر متنی که یوزر نوشت شما بیایید تگش کنی ببینی که راجع به سیب داره حرف میزنه یا راجع به شرکت اپل داره صحبت میکنه. همین تسکی که به نظر خیلی ساده میاد برای ما خب خیلی راحته. مثلا سال 2010 خیلی کار سختی بود واقعا و یه سری متد خیلی پریلیمینری بود و کلا AI مثلا چند تا فاز داره دیگه. مثلا قبل از ما خیلی سیمبولیک بود، واقعا ایف السی بود که مثلا این کیورد و این کیورد اگه با هم دیدی مثلا بگو که شرکت هست، مثلا اگه کلمه چون هاردور رو دیدی و کلمه یا مکینتاش رو دیدی و اپل رو دیدی بگو که اپل. این که اگه نمیدونم مثلا کلمه رسیپی رو دیدی با اپل بگو که مثلا سیبه. و واقعا تو ویژن هم همینطوره، تو لنگویج همینطوری بود. کلا سیمبولیک ای آی کانسپتش همین بود که حالا میشه گفت فاز اول ای آی، شاید چند دهه اول ای آی همه خیلی سیمبولیک و هارد کدد بود. یا کد هم یه جورایی میشه به عنوان سیمبولیک، فکر کنم نمیدونم کی داشت میگفت اینو، فکر کنم جان کارمک داشت تو پادکستش با لکس فریدمن میگفت که کد هم یه جورایی انقدر استریکته تو عملا انگار داری یه سیمبولیک ای آی درست می‌کنی، اصلا فازینس نداره کد، خیلی بلک اند وایت، خیلی لاجیکاله. خلاص فاز اول ای آی این بود. ما اولش یه جورایی همینطوری شروع کردیم ولی خب ماشین لرنینگ آلردی تیک آف کرده بود و مثلا چه می‌دونم بگ آف وردز می اومدن ملت درست میکردن با مثلا SVM و لاجستیک ریگرشن و اینا، یه چیزای نسبتا قابل قبولی در می اومد و حالا همش سوپروایزد بود. شما می اومدی مثلا 100 تا مقاله دستجویی میکردی، میگفتی تو این اپل منظورش سیبه، تو این یکی منظورش شرکته و بعد در واقع می اومدی الگوریتم ترین میکردی که ببینه کدوم ترکیبای کلمات سیبو دارن القا میکنن، کدوم ترکیبای کلمات شرکت اپل. و خلاص ما از اینجا شروع کردیم و گفتیم اوکی این انقدر مشکل سختیه، خب لابد یک عالم آدم دیگه این مشکل رو دارن، ما بیایم اینو برای مثلا بقیه حل کنیم. شروع کردیم مدل‌ها رو درست کردن یه جوری که به عنوان API بشه در واقع فروختش به بقیه و نقطه شروع الین در واقع از نظر پروداکت این بود. اولین پروداکتی که ریلیز کردیم تو مارکت این بود. کارهای قبلی که می‌کردیم بیشتر حالت پروتوتایپ و POC و اینا داشت. خلاصه ما خیلی جنریک شروع کردیم و واقعا هم ارلی بودیم. مثلا 2013 ما تو این مارکت وارد شدیم، بهش میگن NLP as a service. NLP هم مخفف Natural Language Processing دیگه که یکی از ساب فیلدهای AI برای تحلیل زبان و متن. ما این اومدیم شروع کردیم و یکی از ادوانتیجایی که داشتیم بود که اون موقع واقعا کسی نمیدونست یوز کیس های به درد بخوره NLP یا کلا AI کجاست. یعنی مثلا گوگل سرچ رو داشتی که خب میشد گفت یه جور AI بود، پروفیتبل ترین یوز کیس AI بود شاید اون موقع. بعد مثلا یه گپ خیلی زیادی بود، یوز کیس بعدی شاید مثلا کلا مارکتش مثلا 100 میلیون دلار نبود، واقعا خیلی یوز کیسش ناشناخته بود و کمکی که به ما کرد این خیلی اکسسیبل کرده بودیم API اونو و این به نظرم استراتژی خوبیه برای وقتی که شما نمیدونی سولوشنت به در چه کاری میخوره، که قاعدتا نباید به نظر الان، حالا با تجربه الانم من 34 ساله میگم که نباید یه شرکت شروع کنی با یه سولوشن بعد یه پرابلم پیدا کنی، خیلی راحت‌تره که از یه پرابلم شروع کنی. ولی anyway استراتژی خیلی خوبی بود واسه ما اینکه ببینیم یوز کیس های به درد بخوره این تکنولوژی حالا کجاست و واقعا شاید بگم ما چند صد یوز کیس مختلف دیدیم، چون فریمیوم بود پروداکتمون، هر کسی میتونست بیاد ساین اپ کنه، یه فری فوراور تیر داشتیم و دیدیم او مثلا فلان کسایی که مثلا فلان یوز کیس دارن مثلا اخبار تحلیل میکنن برای یه کار خاصی، به نظر میاد خیلی بیشتر ولیو دارن میگیرن از سرویس تا اونایی که مثلا دارن چه میدونم اطلاعات مدیکال مثلا تحلیل میکنن با API ما. به نظر میاد فیت بهتری. خلاصه این سیگنال رو هی دنبال کردیم و تدریجا ما رسیدیم به جایی که الان خب کاری که الیم میکنه میتونم صفحه‌مو شیر کنم خیلی مختصر بخوام توضیح بدم. ما در واقع اخبار دنیا رو میایم ریل تایم جمع آوری میکنیم
و به زبان‌های مختلف و یه AI انجین داریم اون وقت که میاد در واقع این اخبار، این شاید دایاگرام بهتری باشه، این در واقع داره از چپ به راست توضیح بدم، اخبار رو دست چپ جمع‌آوری می‌کنیم. یه تعداد زیادی مدل NLP داریم، شاید 30 تا مدل NLP مختلف برای کارهای مختلف، مثلا entity extraction ادامه همون اپل سیب و اپل شرکته، ولی مثلا الان شده 6 میلیون انتیتی مختلف، الان شده نمیدونم انتیتی رزولوشن که داریم انجام میدیم، الان لینکج به دیتا ست های مختلفه، مثلا دان برادستریت یا اوربیس که حالا اینا نمیخوام وارد جزئیاتش بشم، ولی اینا دیتابیس های کمپانیه که خیلی رایج توی مخصوصا فاینانشال سرویسز، توی صنعت مالی و مشتری ما اکثرا بانک و شرکت های بیمه و اینجور چیزان. و یکی مثال دیگه هم اینه که مثلا ما میایم کاتگورایز میکنیم، دسته‌بندی میکنیم اخبار رو، میگیم این خبر راجع به مثلا فرض کن فایننس، مشخصا راجع به کورپوریت فایننس، مشخصا راجع به مرجرز اند اکوزیشنز و مشخصا مثلا راجع به مرجر. خب یعنی یه درخت در واقع سلسله مراتبی از تاپیک های مختلفه که ما اینو از قبل خیلی هند کیوریتد در واقع این تاکسونومی رو درست کردیم، میدونیم به درد مشتریامون میخوره و اون وقت اومدیم با این تاکسونومی مدل درست کردیم، یعنی مدل‌های ماشین لرنینگمون کانفورم میکنن به این تاکسونومی. واسه یه خبر که بهش میدیم میگه اوکی این راجع به این 5 تا شرکته، راجع به 10 تا آدمه، موضوعش به نظر میاد مثلا راجع به مرجر باشه. بعد کار دیگه هم میکنیم دیگه، مثلا سنتیمنت حالا تونش مثبت منفیه، چه در کل مقاله، چه راجع به هر کدوم از موضوعات یا انتیتی هایی که توش مطرح شده ترجمه میکنیم. خب اگه بخوای کاورج گلوبال داشته باشی، اخبار چندین زبان داره در آن واحد پابلیش میشه، چینی، روسی، عربی، فارسی. خلاص ما اینا رو همه رو میان ترجمه میکنیم به انگلیسی اول که بتونیم مدل‌های انگلیسیمون روش ران کنیم و بعدم به مشتریان اجازه میدیم خودشون بیان مدل‌های خودشون رو ران کنن. در نهایت این میشه دیتا فیدی که ما به مشتریامون میدیم، در واقع API مون که پروداکت اصلیمون بوده تا الان اینه که یه دیتا فید API مشتری میاد میگه آقا من اطلاعات هر چی راجع به این 500 شرکت داری و راجع به این موضوعات ازت میخوام ریل تایم برام اطلاعات بفرست. خلاص این کوئریاشون ستاپ میکنم. مثلا فرض کن یه بانک، اینجا مثلا چند تا از مشتریامون میتونیم بریم ویلز فارگو، یه بانک بزرگ آمریکاییه، مثلا یکی از مشتریامون میاد میگه اوکی من مثلا به 3000 تا شرکت پول قرض دادم و اینا کورپوریت کلاینت های منه، من میخوام هر اتفاق بعدی برای این افتاد که میتونست رپیوتیشن من رو به عنوان بانک تحت تاثیر قرار بده منو نوتیفای کنیم. مثلا اون سیستم، این چیزی که داستانی که راجع به ترایب و آی بی ام گفتین، مثلا ممکنه داونستریم یه همچین سیستمی دارن استفاده میکنن، چون یه بخشی از یوز کیس های ما مثلا در واقع آن بورد کردن ساپلایر و الان خب میدونی خیلی پیچیده شده. وقتی میخوای به یه شرکت مثل آی بی ام بفروشی، یه پروسه خیلی عریض و طویلیه فقط برای اینکه شما بتونی همه باکس ها رو تیک بزنی که اجازه داشته باشی تازه بفروشی به آی بی ام. و اون چندین ما خود مثلا آی بی ام یکی از مشتری ما هم هست و مثلا فکر می‌کنم یه 5-6 ماهی درگیر فقط همین بودیم که آن بورد بشیم و تو اون پروسه مثلا چک می‌کنن که آیا مثلا شما تو اخبار کار بدی کرده بودیم مثلا 10 سال گذشته و فقط خود شرکت رو چک نمی‌کنن. حالا یه گراف هم در واقع موازی با این کاری که ما داریم می‌کنیم معمولاً هست که مثلا میگه او ترایب مثلا سی او سیاوشه یا ببخشید بتر مود سی او سیاوشه، نمیدونم چیف پروداکت آفیسرش سهیل، بعد مثلا سهیل قبلا مثلا تو ایلیم بوده و سیاوش مثلا قبلا توی شرکت دیگه بوده و وقتی داری این سرچ رو میکنی خیلی وقتا بقیه گراف هم میاد تو سرچ که مثلا اگه چه ایلین شاید مثلا بس بوده به یک اولیگارک روس مثلا که داشته پولشویی میکرده، اینا همش تریکل داون میکنه تو این گرافه و آخرش میشه یه ریسک برای کسی مثل ویلز فارگو که حالا ممکنه پولش نتونه پس بگیره از اون مشتری اگه فاینانشال ریسک باشه. اگر نان فاینانشال ریسک باشه شاید مثلا رپیوتیشن ویلز فارگو رو خراب کنه اگه معلوم شه که به کسی وام داده که تایتش مثلا وصل بوده به پوتین فرض کن و اون رپیوتیشن انقدر مهم شده، همین چیزی که الان داشتی میگفتی این کانسل کالچر و ووکیزم انقدر جدی شده که همون رپیوتیشن خراب شدن ممکنه یا مثلا 50 میلیون دلار برای ویلز فارگو کاست داشته باشه. برای همین کلا ریسک منیجمنت بهش میگن. ما خیلی تمرکزمون الان رو ریسک منیجمنت که کمک کنیم به شرکت‌ها که ریسکشون رو مدیریت کنن. ریسک منیجمنت خیلی عریض و طویل، چند ده هزار آدم شاید توی یه ارگانیزیشن حتی تو ریسک منیجمنت کار کنن، ولی خلاصه در نهایت ما داریم به این پروسه ریسک منیجمنت کمک می‌کنیم که یه بانک، یه شرکت سرمایه‌گذاری، یه کورپوریت مثل آی بی ام
بتونن بهتر تصمیم‌های بهتری بگیرن، خیلی ریل تایم تر با استفاده از دیتا. یکی از مشکلات خیلی جدی تو این قضیه اینه که مثلا تو ویلز فارگو یک ریسک منیجر اکسپرت دارن، مثلا 20 سال تو بانک کار کرده، همه مثلا رگولیشن ها رو بلده، بیزنس ویلز فارگو رو میفهمه، میره توی بورد میتینگ میگه آقا این کوارتر ریسک اصلی ما فلان چیزه، و اونا به پشتوانه اکسپرتیز و در واقع صلاحیتش باید به حرفش گوش بدن. ولی بسیار مشکل ساز شده این داستان، چون که دیتایی پشتش نیست، معمولا خیلی چیزه خیلی اینتویشن بیسته و من فکر میکنم اینطوریه و خیلی سابجکتیوه. برای همین بوردای بانک‌ها کلا خیلی نروسن سر این قضیه و فاینا رو هم میبینید دیگه. الان مثلا فکر میکنم از بعد از 2008 تا الان تقریبا 500 بیلیون دلار بانک‌ها فاین شدن سر همین رعایت نکردن اینجور چیزا و خیلی پوله، نیم تریلیون دلاره و از خیلی از اینداستری دیگه بزرگتره وقتی بهش فکر میکنی. و خلاصه ما خیلی مختصر بخوام بگم با این پروسه اوزموسیس اومدیم هی نزدیکتر و نزدیکتر شدیم به اونجایی که مشکلات واقعی هست و پول زیادتر هست که حالا به هر حال هر شرکتی نهایتا داره سعی میکنه پول در بیاره و پروفیت درست کنه و این ترانزیشنی که ما کردیم. ولی حالا یه ذره طولانی شد حرفم، خیلی دوست دارم راجع به اون چیزی که گفتی راجع به جی پی تی هم صحبت کنم خیلی مختصر. جی پی تی 3 یا کلا لارج لنگویج مدل ها الان خیلی پاپولار شدن و اوپن ای آی که خب یکی از پیشروهاش، یکی از چی میگن پیشروهاش دیپ مایند، گوگل، همه اینا دارن لنگویج مدل های بزرگ ترین میکنن. الان خب کاستش خیلی زیاده، مثلا یه جی پی تی 3 شاید $10 میلیون کاست ترینینگش باشه که خب خیلی هم ندارن بدن و مدل اکونومیکش خیلی سریع داره شیفت میکنه. ولی خب تکنولوژی میدونی چه جوری دیگه، الان 2 سال دیگه شاید همین $10 میلیون بشه با چه $50,000 انجام داد، 4 سال دیگه احتمالاً میشه $500. این دیفیوژن فاکتور تکنولوژی دیگه. و حالا اتفاقی که با جی پی تی 3 میفته برای NLP یه پارادایم شیفت خیلی کامله. مثلا شما اگه الان میگین من میخوام سنتیمنت انالیسیس انجام بدم روی مسیجایی که روی مثلا بهتر مود رد و بدل میشه، قبلا میگفتیم که اوکی بیا مدل سنتیمنت ترین کن که مثلا تون مثبت رو میفهمه، تون منفی رو میفهمه، همون سیستمی که گفتم چون 5000 تا مثال مثبت دیدی، 5000 تا مثال منفی، یه الگوریتم مثلا شبکه عصبی نورال نتورک روش ترین کردی و این میاد در واقع رو دیتا جدید اینو اعمال میکنه و بهت میگه چی مثبت چی منفیه. ولی آره الان مثلا سوال تو داری شیر میکنی یا سیاوش؟ نمیتونم من دارم شیر میکنم. آره خیلی بامزه است دمو جی پی تی 3. آره مثلا الان سیاوش داره تایپ میکنه توی جی پی تی 3 یه جملات خیلی واضح که I hate you ازت متنفرم، I love you عاشقتم، و این داره میگه که مثبت یا منفیه و احتمالاً یه پرامپتی بهش دادی که سنتیمنت یکم سختم دادم، گفتم I don't like you، یعنی کلمه لایک هنوز توش هست که پوزیتیوه ولی خب یه منفیه. مثلا الان بزنیم، یعنی من فقط 3 تا نوشتم بهش مثال دادم، یعنی برای اینکه اینو ترین شده آلردی من فقط بهش 2 تا مثال دارم، بهش میگن تو شات یعنی یا فیو شات، حالا اسمش هست 0 شات داریم با مثلا فیو شات. گفتیم حالا مثلا الان I hate you نگاتیوه، I love you پوزیتیوه، I don't like you چیه حالا اگه راست میگی. حالا مثلا من اینو سابمیتش بکنم، این الان میگه که این مثلا نگاتیوه، I don't like you مثلا نگاتیوه، خب با اینکه لایک رو توش داره. حالا مثلا بگم که مثلا یه چیز سخت‌تر، I hate to say I agree with you، یعنی متاسفانه البته یکم سخته خودم من نمیدونم واقعا چیه یعنی ولی مثلا نگاتیو میکست خودش فهمید، یعنی مثلا گفت آقا این پوزیتیو و نگاتیو نمیتونه باشه I hate to say I agree with you. ولی منظورم اینه یعنی الان یعنی من فیو شات اومدم یه لنگویج مدلی که قبلا برای چیزای دیگه ترین شده رو بهش دادم و این جواب داد. تازه من الان از داوینچی استفاده کردم، فکر کنم میتونستم از ایدا اون اولین مدلش استفاده کنم. ولی الان معنیش چیه برای بیزینس تو؟ پارادایم شیفت خیلی بزرگیه برای بیزنس ما. ببین اوکی وقتی میری تو اینداستری، مثلا الان کاری که ما داریم میکنیم و ما خیلی نزدیک شدیم الان به فاینانشال کرایمز و یه پارتنرشیپ خیلی بزرگی داریم انجام میدیم که الان نمیتونم راجعش صحبت کنم، ولی خیلی نزدیکتر میکنه فاینانشال کرایمز. مشکلات خیلی اسپسیفیک تر میشه و ولیو آی پی که درست میکنی خیلی باید پیرامون اون مشکل اسپسیفیک باشه. یعنی مثلا کارهای تاسکای جنریک، همین کاری که الان برای سنتیمنت کردی رو تو 5 دقیقه میتونی برای سامرایزیشن بکنی، برای ترنسلیشن میتونی بکنی، برای کاتگورایزیشن میتونی بکنی و برای خیلی تاسکای دیگه میتونی
واقعا به هر ما برای خود پرامپتی بتر مود کردیم. بچه‌ها یه دمو هم میدم، جالب شاید باشه برای بعضی. آره حتما خیلی خیلی جالبه و میگم این اپروچی نیست که تو 3 سال پیش حتی 2-3 سال پیش انجام میدادی. اگه میگفتی من میخوام سنتیمنت انجام بدم کاتگوریزیشن روی مثلا یه دومینی که نسبتا جنرال بود مثل فرض کن فوروما یا مثلا نیوز یا سوشال میدیا، چه گولد استاندارد این بود که بیای مثلا 5-6 تا مدل مختلف ترین کنی، هر کدوم با دیتا ست های ایندیویدوال خودشون و اینا بیان دیتا رو تگ کنن و اینجور حرفا. ولی الان یه پارادایم شیفتی که داره اتفاق میفته اینه که با استفاده از این لنگویج مدل‌های بزرگ شما چند جور میتونی ازش استفاده کنی. یکی همین کاری که الان داشتیم می‌کردیم، شما میای بهش یه پرامپت میدی، تاسکت برات انجام میده. جوری که این چند تا چالش داره. یکیش اینه که تو اگر ولیو داونستریم تاسکت کاملا ریلاینت باشه روی این آپستریم لنگویج مدل، آی پی که درست میکنی ولیوش احتمالاً خیلی کم خواهد بود. یعنی اگه کل ولیو آی پی چند تا پرامپت جی پی تی 3 اصلا دیفنسیبل نیست، نفر بعدی هم میتونه همون پرامپت رو بیاد بنویسه و همون نتیجه رو بگیره. یکی این مشکل داره. یکی مشکل دیگه اینه که تو مثلا اینداستری که ما هستیم تو فاینانشال سرویسز، شما باید بتونید دقیقاً توضیح بدی که مدل چجوری داره تصمیم گیری میکنه. تو نمیتونی بگی به نظرم این آرتیکل راجع به ورشکستگی اگر نتونی دقیقاً توضیح بدی که چرا این آرتیکل راجع به ورشکستگی. و یه چیزایی میبینی تو اینداستری که واقعا شاخ در میارین که انقدر رگولیشن انقدر سفت و سخته که بانک مثلا نمیتونه نورال نتورک استفاده کنه اصلا. یعنی اصلا یه الگوریتم دیپ نورال نت معمولی هم نمیتونه که خودش ترین کرده باشه سند باکس دیتاش معلوم باشه از کجا اومده نمیتونه استفاده کنه، چون که دیسیژنی که اون الگوریتم میگیره رو نمیتونه جاستیفای کنه و رگولاتور امکان نداره اجازه بده مدل دیپلوی بشه. برای همین این خیلی گپ بزرگی درست میکنه برای چیزایی مثل جی پی تی 3 و اداپشن تو یه سری اینداستری مثلا کپی رایتینگ. اینا واقعا اورنایت الان داره متحول میشه. واقعا از وی سپیک کپی رایترها دارن بیکار میشن، جی پی تی 3 استارتاپ هایی که کپی رایت میکنن دارن اون مارکت شیر رو میگیرن. ولی توی یه سری چیز مخصوصا میگن فاینانشال سرویسز انقدر رگولیشن پیچیده است که خیلی کار داره الان بتونیم. ولی حالا یوز کیس جی پی تی 3 تو این داستانی که الان گفتم بهترین یوز کیسش برای دیتا سینتزایز کردن، دیتا جنریشنه. یعنی شما به جای اینکه بیای دستی بشینی مثلا بگی این خبر بده این خبر خوبه، بیا به جی پی تی 3 میگی که 100 تا خبر مصنوعی برای من تولید کن که توشون تسلا قرار فردا ورشکسته بشه. خب و اینو اون وقت میاید به عنوان ترینینگ دیتا استفاده میکنید تو الگوریتم داونستریم خودت و به عنوان طول دیتا جنریشن. به نظرم تو یه سری اینداستری، یه سری یوز کیس ها خیلی ولیوش بیشتر از اینه که تو بیای آپستریم فقط ازش به عنوان لنگویج مدل تو پردیکشن داونستریم استفاده کنی. خلاصه این میگم پارادایم شیفت تو NLP خیلی سریع اتفاق خواهد افتاد. این تاسکای جنریک NLP همش میشه همین که تو بیای یه پرامپت بدی به GPT 3 یا سیمیلار و یه ریزالت خوب بگیری. اکونومیش هم که obviously چیز دیگه diminishing returns دیگه. حالا این چیزی که گفتی من خیلی یاد گذشته انداخت. می‌دونی که من اولین پروژه ایم که بیشتر از 100,000 تا یوزر داشت، فکر کنم 300-400,000 تا داشت، یه چت بات یاهو مسنجر بود. مثلا سهیل رو از اونجا فکر کنم پیدا کردم این دفعه. بعد این چت بات اون زمان AIML بود مثلا دیگه، گولد استاندارد که میومد یه مش پترن میدادی، مثلا hello star مثلا فلانه، یا مثلا I love to do star مثلا حالا این استار رو بیا با فلان چیز عوض کنید. در این حد بود چیز که حالا یه چیزی من خودم درست کردم. ولی یه چیز دیگه ای که منو یادم انداخت این بود که من شرکت قبلیم یه مدت پولش داشت کم می اومد. بعد به خودم گفتم من چیکارا بکنم که بتونم اینو درست کنم. چند تا پروژه رو تست کردم، آخرش انداف کردم با یه دونه آمازون افیلیت یه رباتی درست کردم. من پروداکت آمازون رو برمی‌داشت پست می‌کرد توی یه وبسایتی، اون وبسایت رو تو پینترست می‌ذاشت، عکسش رو جنریت می‌کرد، از پینترست میومدم من یه پولی از آمازون می‌گرفتم. حالا رسید به جایی که مثلا $20,000 در ماه در می آورد برای حقوق چند نفرم اونجا میداد مثلا. ولی یه پروژه دیگه که امتحان کردم بعدش انجامش ندادم این بود که توییتر رو بس کنم به ترید استاک. یعنی بیاد یه سری چیزا رو، اون موقع هنوز فایرهوز بودش، خیلی هم مد نبودش، میومد به فایرهوز توییتر وصل میشه. یعنی هر اتفاقی که تو توییتر میفته برای سری از کیورد میاد داخل این. بعدش مثلا من اینو میومدم سعی میکنم ببینم این پوزیتیو یا نگاتیو، بر اساس اون زودتر از بقیه اگه من میتونستم ترید کنم اون استاکو، خب میتونستم مثلا یه پولی ازش در بیارم دیگه. حالا میخواستم بپرسم که کلا شرکت‌های تریدینگ، هج فاندا، اینایی که اینطوری چیز میکنن، فکر کنم باید خیلی مشتری پراپا قرص
این کاری که تو میکنی باشن، به خاطر اینکه مثلا نیوزو مثلا برادرم دوباره توی یکی از این شرکت‌ها که رفته بود پروژهش اصلا همین بود که اینا هدلاینای مثلا نیوزا هستن، بر اساس این بگو الان باید ترید چیکار کنی، باید بخری نخری یا هولد کنی مثلا یا هر چیز اینا. میخوام ببینم که الان برای شما چه جوری مشتری این مدلی هم دارید یا اصلا خودت حالا امتحان کردی واسه کوین سیستمتون رو به ترید ببین چی میشه؟ آره راستی بخوای ببین کار اصلی ما بیشتر روی ریسک مانیتورینگه که اون چه کازین کمتر اترکتیو تریدینگه. خب همه راجع به هج فاندها اینو صحبت میکنن، دلیلش بیشتر کامرشال، به هج فاندها فروختن خیلی سخته و معمولا دوست دارن همه کارو این هاوس انجام بدن، دیتا بهشون فروختن بسیار سخته. ما چند بار تا استپ درصد 99 رفتیم، آخر کنسل شد. کلا به هج فاند فروختن، هج فاند جماعت فروختن خیلی سخته، به ریسک فروختن خیلی راحت تره چون ریکوایرمنت رگولاتوری پشتشه، یارو مجبور این کارو بکنه، مجبور مثلا اخبار سرچ کنه. ولی من پروژه شخصی خودم این مثلا از بلاگ خودمه، این خیلی فکر کنم ریز باشه، ولی مثلا این چیزی که الان داریم می‌بینیم زوم کن کامن پلاس کردم، اکچولی هم به چیز نکنم، زوم مدیوم استفاده نکنم، اصلا کل براوزرم زوم کنم. اوکی اون لوگوی مدیوم بالا خیلی زوم کرده فکر کنم. مثلا نمیدونم این چقدر ویزیبله، ولی این در واقع این عبارت‌های مختصری که اول هر کدوم از این چهار تا می‌بینین اسم یه تیکره، یعنی یه در واقع یه سهامی، مثلا جنرال موتورز داریم اینجا، S&P داریم و الی آخر. و دو تا کالمن اول، این چارت اول برای این شرکت داره قیمت سهامش نشون میده، این چارت دوم داره تعداد سهامی که خرید و فروش شده تو این بازار نشون میده. و خب میبینی یه سری اسپایک داره، یه سری اتفاقات عجیب غریب میفته، دراپ میشه، میره بالا میاد پایین. و این از این ستون دو به سمت راست اینا دیتایی که از API ما میاد و فقط چند تاشو اینجا دارم ویژوالایز میکنم. یکیش والیوم اخباره، یعنی چند تا خبر راجع به این شرکت نوشته شده تو همون بازه. این مثلا توی بازه فکر می‌کنم 1 سال و نیم اینطورا هستش. یا مثلا اخباری که سنتیمنتشون منفی بوده، نمودار تایم سیریزش چجوریه، و مثلا چه اخباری که محصولات جدید رو کاور کرده. یا کورپوریت ارنینگز خیلی جالبه، این راسیه رو اگه نگاه کنی ستون دست راست، تقریبا برای همه این شرکت‌ها چون S&P 500 اینا 500 تا شرکت بزرگ آمریکا، بزرگترین 500 تا شرکت آمریکا در واقع، می‌بینی خیلی رگولار همه اسپایک دارن چون کورپوریت ارنینگاشون رو هر کوارتر میده. آره دقیقاً. و خیلی پردیکتیبله. حالا چیزی که تو داری میگی سیاوش اینه که بیاین ببینی و خیلی میره تو دومین تایم سیریز که یکی از علاقه‌های خیلی RNN میشه یه جورایی بخوای ترین مثلا ساده ترین حالتش اینه که با RNN مدل کنی، ولی الان مدل استیت اف دی آرت تایم سیریز هم شده در واقع ترانسفورمر بیس. گوگل مثلا ترانسفورمر فیوژن نتورک فکر می‌کنم داره، TFT نه تایم سیریز فیوژن ترانسفورمر یا یه چیزی مایا که استیت اف دی آرت تایم سیریز پردیکشن الان اونه و اونم ترانسفورمر بیس، خیلی شبیه همین مدلایی که داریم مثلا پشت جی پی تی و اینا می‌بینیم. لاجیکش خیلی شبیهه ولی خب یه مقدار تفاوت داره برای تایم سیریز دیتا و خیلی کارهای بامزه میشه که حالا یکی دیگه از بلاگ پستام خیلی مختصر بخوام نشون بدم اینه که با همین دیتا تو بیای ببینی که اوکی مثلا وقتی mergers and acquisitions تو اخبار اسپایک میکنه، این کازال لینک هایی که بهش متصله چیه، یعنی باعث چه اتفاقات دیگه ای میشه مثلا. و کازالیتی کلا خیلی پدیده جالب و پیچیده ایه که تو همه چی میشه دیدش که کازن افکت، رابطه علت و معلول چیه، ولی اینو بیای از تو تایم سیریز پردیکت کنی خیلی پارادایم خوبیه برای کاری که ما داریم انجام میکنیم، مثلا انجام میدیم. مثلا اینکه آره وقتی خبر راجع به خرید و فروش شرکت ها میاد، این تاثیر میذاره روی محصولات جدید لانچ شدن و اون تاثیر میذاره روی مثلا لیاف، یعنی اخراج کردن آدم‌ها از شرکت ها، لیاف روی مثلا قیمت سهام تاثیر میذاره و محصول جدید درست کردن هم راجع به قیمت سهام تاثیر میذاره. و حالا اینکه جزئیاتش چیه میگم، این بلاگ پست هم هستش، هر کسی خواست روی blog.parsabg.com میتونه بخونه، رو مدیوم همه. و کلا خیلی دپت داره این داستان، الان شاید نتونیم همش رو راجع به صحبت کنیم، ولی آره همین که میگی دقیقاً سیاوش، هج فاندا خیلی وقته که از سنتیمنت توییتر، از سنتیمنت اخبار، از دسته‌بندی اخبار میان استفاده میکنن برای پیش بینی و واقعا آپلیفتش. من خودم یه مدل کژوالی ترین کردم، مثلا معمولا یه آپلیفت حداقل بین 5 تا 10% رو ریترن اینوستمنت میبینی وقتی که سنتیمنت رو اینکلود کنی تو
تو پردیکشن، تو در واقع دیتا که روش پردیکت میکنی. اون زمانی که من انجام دادم، یعنی حالا مدل منم خوب نبودش ولی خواستم مثلا آوتپوت اون زمان برای من چیز بود، یعنی اینسیگنیفیکانت بود، نتونستم مثلا نشون بدم اون، ولی خیلی جالب. من یه سوال دیگه بپرسم، این بلاگایی که نشون دادی خیلی باحالن و دیدم با برند ایلین این بلاگا رو انجام دادی. چرا این بلاگر اول برای چی نوشتی؟ فقط حال کردی که مثلا چیز بکنی یا اینکه واقعا فایده داشت؟ خیلی برام چیزه که مثلا فایده داشت برای بیزینستون این بلاگا، واقعا ریترن آن اینوستمنت ازت گرفتی یا نه؟ آره سوال خیلی خوبیه. ببین و فکر کنم به عنوان تو هم تکنیکالی خب خیلی و سی ای اوی و خب سوال اول اینه که چرا سی ای او مثلا در کار تکنیکال میکنه معمولا خیلی وقتا و من سال‌هاست دست به کار تکنیکال دیپ اصلا نزدم و یه جورایی وقتی شرکت مچور شده نمیدونم این فریم ورک 3 هورایزنز باش آشنا یا نه، که در واقع مثلا میاد میگه آینده هر شرکتی مهم نیست، مایکروسافت باشه، آمازون باشه، ایلین باشه، بتر مود باشه، شما میتونی بیای بشکنش توی 3 تا بازه زمانی. یکیش بین الان تا 12 ماه آینده است که هورایزون اول، افق اوله. یکیش بین مثلا الان تا 24 ماه آینده است که هورایزون دوم، افق دومه، یعنی فردا میخوای چی بسازی، سال دیگه میخوای چی بسازی. یکیش هورایزون سومه که بین الان مثلا تا 3 سال آینده است. و اینکه یه ذره این کانسپچوالی شبیه همون داستانی که راجع به ایران داشتیم میگفتیم هم شد که فاز بندی کنی. در واقع رول من اولش این بود که هورایزون 1 رو درست کنم و هورایزون 2 هم پروداکت منیجری هم نمیدونم دیولپری، ولی به تدریج بیشتر پوش شدم طرف هورایزون 3 که مثلا چی می‌خوایم 2 سال دیگه تو پروداکتمون چی می‌خوایم درست کنیم. و تو این کانتکست خیلی اوورلپ خوبی از اسکیلای منه و کاری که دوست دارم بکنمه و چیزی که تو مارکت برام مهمه هم هست، چون که بالاخره مارکت کامپتیتیویه، ما کلی رقیب داریم، دوست داریم همیشه یه چیزی رو کنیم که رقیبامون در واقع نمیتونن باش کامپیت کنن. از نظر پوزیشنینگ، برندینگ، اینا خیلی تاثیر داشته و خیلی میگم ولی خیلی سافت تاثیرش. مثلا این نوع بلاگی که من الان نشون دادم بلاگی نیست که قرار لید جنریت کنه که تیم سیلزمون بتونه 3 ماه آینده کلوزش کنه. نو بلاگیه که مثلا یه دیتا ساینتیست تو دانشگاه خوندتش، فرستاده برای مثلا 10 تا رفیقاش و اینا مثلا 2 سال دیگه همه رفتن تو اینداستری شروع کردن کار کردن، میگه اوه مثلا ایلین این کارو داشت میکرد بریم مثلا. و ما مشتری اینجوری چون سابقه‌مون طولانیه، مشتری اینجوری خیلی داشتیم که مثلا طرف یه بلاگ 6 سال پیش مثلا خونده رو بلاگمون، مثلا الان یه دیل $100,000 به ما بسته. چون خیلی نتیجهشو دیدی از پاشیه طولانی مدت. آره ولی خب استفاده کردی برای استاک مارکت و اینا، مثلا خودت استفاده کنی بخری و نتیجه هم بگیری؟ گفتش تو یه لحظه رفتش سوال، آره نگار استفاده کرده و یه مارجینال هم، یعنی یه تفاوتی هم داشته ایجاد کرده روش. نمیشه کافی نیست کافی نیست اون چیزی که میگه. ولی چیز واقعا کلا همش شده الگوریتمیک، خیلی چیزا، نه فقط تریدینگ. الان مثلا بیمه کلا الگوریتمه، هیچ کسی نشسته تو وقتی از نقطه‌ای که درخواست بیمه میدی تا اون لحظه که تایید میشه و اینا همش الگوریتم، تقریبا هیچ آدمی توش نیست. خب بذار یه چیزی بهت نشون بدم، فکر کنم سوال جالب باشه. این دمو رو نشون بدیم، نظر پارسا رو بپرسیم، ببینیم چیکار میشه کرد. ببین ما الان خب میدونید دیگه ترنده این AI کلا ترنده. من امروز با یکی از اینوسترام صحبت کردم، دیروزم با یکی دیگه‌شون صحبت کرده بودم و اینا، اتفاقا نظرشون رو بپرسم کلا اصلا نظرشون در مورد این چت جی پی تی و اینا چیه. خیلی دو دسته کاملا متفاوتن کلا، اینطوری که من فهمیدم با تا الان این آدمایی که صحبت کردن. یه سریا خیلی سبک اینن که آقا این مثل کریپتو و نمیدونم مثل این قضایاییه که دیدی ترند یهویی خیلی هایپی هستش بعدش هم چیز نیست. یه سریا هم اینطورین که اصلا این همه چی رو عوض میکنه، مثلا همون مثلا اینترکام مثلا دیز که در موردش نوشته بود. ما خیلی داریم میبینیم که ببین آقا تو بیزینس ما دوره میگم کامیونیتی ساختن خیلی بیزینس سختیه، بخاطر اینکه تو اول از که همه که باید یه پولی بدی به ما به عنوان یه شرکت، بعدش هم باید تازه یه آدم هم هایر کنی روش، یعنی یه کاستی هم تازه اضافه شده. پس ما باید بهت نشون بدیم که چطوری داریم برای تو زمان سیو میکنیم و داریم هزینه سیو میکنیم و چطوری میتونیم درآمد تو رو زیاد کنیم. و اینا کار آسونی نیستش ادجاست کردنش روی این قضایا. برای همین مثلا ما یه فوکس گذاشتیم، گفتیم که اوکی بیایم فوکس کامل بذاریم روی این که آقا ما میخوایم تایم سیو کنیم و میخوایم استپ بعدی نشون بدیم چقدر تایم سیو کنیم. دوباره میخوایم یه چیزی بسازیم که تایم سیو کنه،
دوباره نشون بدیم که چقدر سیو کرده. بعد این AI و اینا اومد، ما مثلا 2 سال پیش که ترین کرده بودم یه مدل رو برای همین که ببینم کار میکنه یا نه، ولی خیلی چیز نبودش. این دفعه دوباره اومدیم روی این مدل جدید داوینچی 4 که حالا مثلا اومده 004 مدل جدیدش، اومدیم گفتیم کل کامیونیتی رو ترین کنیم روش روی مدل و برای یه بیزینس خاص بیاد این AI یه سری تایم سیو کنه. یه بخشش که خیلی راحته، مثلا مودریشن که آقا این اسپم یا اسپم نیستش، کلی ما اصلا از پرسپکتیو API که اصلا فری هم هست گوگل داده استفاده میکنیم، خوبم داره نسبتا کار میکنه، یا اکیسمت که برای همه وردپرس پلاگ‌ها اینا هستن. یه بخشش اینه که مثلا بتونی مقالات مرتبط رو نشون بدی، چیزای کلاسیفیکیشن و سیمیلار پست‌ها رو نشون بدی، ولی نه فقط با کلمات، چون با الاستیک سرچ و این چیزا میتونی مثلا لایک دیس بزنی مشابه ها رو نشون بدی، ولی خب مثلا یه کلمه به کار برده مثلا how to create مثلا something، یکی دیگه مثلا how to initiate، این دوتا یه چیز ممکنه باشه ولی کلمه‌ای که استفاده شده یکی نیست، برای همین نمیتونه پیدا کنه که AI اینا رو میتونه کمک کنه. حالا این تکست جنریت کردن خیلی جذابه، ولی ما چطوری میتونیم تکست رو جنریت کنیم برای یک شخص و چطوری میتونیم کاری کنیم که بفهمیم طرف چی میخواد و اون دیتا رو توی کامیونیتی به طرف نشون بدیم، یعنی تایم سیو کردن و اون ولیو رو نشون دادن و اینطوری بزنیم. که من یه دمو ساختم، اینو مثلا فکر کنم تو یه شبم این دمو رو ساختم و من میخوام بگم یعنی مدل‌ها چقدر پیشرفت کردن که یعنی میشه همچین کاری کرد. نمیدونم تستش هم نکردم الان کار میکنه، ولی من دوباره الان اسکرینمو شیر کردم. توی اینجا اول اصلا به طرف بهش گذاشتیم اسمشو better AI که حالا یه مدل نمایش اینه. این سمت راست مثلا اومدیم گفتیم آقا 5 تا آیتم داری که مادریت بشه، 12 تا مثلا ممبر داریم که باید بهشون خوش آمدگویی کنه، حالا خودش بتونه اتومات این کارو انجام بده، انقدر کوئسچن داریم که الان مثلا جواب داده نشده، یه انومالی دیتکشن که مثلا ما انقدر می‌بینیم یهویی ممبرات مثلا بیشتر زیاد شده از نرمال و تا الان هم این بتر ای آی برای تو مثلا 10 ساعت تو این هفته زمان سیو کرده که اون گل نهاییمون اینه. و این یه رباتی الان چت باته که تو میتونی توی سیستم ترایب مثلا بهش بگی سلام، مثلا یه سلام چطوری، تو چیکار میکنی، مثلا میتونی بگی گریت، مثلا خوبه، میگه اوکی خیلی خوبه و اینا که مثلا اینطوریه. ولی مثلا چیزای دیگه مثلا how many active user، چند تا active user دارم مثلا امروز، خب که بتونی یه همچین، حالا اینو میتونی 10 مدل مختلف بسازی. how many active members do I have، how many active new users do I have today یا مثلا yesterday. و این الان ما یه AI ترین کردیم که میاد این جمله رو تبدیل میکنه به یه فانکشن و اون فانکشن رو کال میکنه توی ترایب و این یه جوابی بهت میده. مثلا اینجا نوشته you have مثلا 15 مثلا 5% plus مثلا active members، میخوای یه چارت ازش ببینی، یعنی این یه ولیویه که میتونه بده. حالا مثلا میتونیم بپرسیم که مثلا show me مثلا today's مثلا active members، بعدش اینو مثلا میزنم ببین الان این اومد، یعنی تو سیستم ما رفت یه کوئری زد، اولا فهمید چی میخوای، میخوام اکتیو ممبرای امروز رو ببینم، بعدش اومد مثلا اینا رو الان به من نشون داد، گفت اینا ان اکتیو ممبرای مثلا امروز. حالا هر کدوم از اینا میتونی یه کار دیگه بکنی، یا مثلا show me مثلا، یا مثلا let me see که مثلا یکم عوضش کنیم، مثلا unresolved questions that happened today، یعنی امروز اون سوالایی که مثلا هنوز آدما پرسیدن جواب داده نشده رو به من نشون بده. و مثلا این میگه اوکی اینا هم سوالایی که جواب داده نشده. و حالا تا اینجا یه فانکشنالیتی رو ما داشتیم که یعنی تو بتونی آدم که صحبت میکنه اینو تبدیلش کنی به یک کوئری برای سیستم، که این خب با جی پی تی، چت جی پی تی اینا فرق داره چون اونا جنرالن. حالا الان مثلا یکی پرسیده که how can I create a new space، من الان حالا این تیکر رو اومدم اینو ترین کردم مدلو بر اساس کل سوال جوابایی که توی کامیونیتی انجام شده و حالا من الان میگم که این پایین پرسیده که این سوالایی که جواب داده نشده میخوای من برات جواب بدم این سوالا رو، که حالا این باید یو آیش فرق کنه ولی فقط برای اینکه دمو کنم این الان مثلا داره میره دوباره به اوپن ای آی که مثلا یه ریکوست بزنه، احتمالاً زیادم طول کشید نمیگیره این اوپن ای آی، وقتی سرش شلوغ میشه جواب نمیده، ولی میره یه ریکوست میزنه مثلا به اون و میاد مثلا میگه که اوکی اینه جواب این چیزی که مثلا من میخوام. الان این مثلا اینجا مثلا اومده یه دونه جوابی ازش جنریت کرده، فکر کنم اون کوئری خالیه رفتش. ولی کلیت قضیه اینه که من چطوری میتونم که اینو بیام ترینش کنم با اون مدله. یه بعدیش هم همینه، گفتیم مثلا توی استاک اینا نمیشه استفاده کرد به خاطر اینکه رندوملی هر دفعه ازش میپرسیم مثلا میبینی یه جواب داره، یه جواب خاص دیگه میده، ولی این بتونه مثلا از دید سیاوش مثلا بیاد این سوالو جواب بده، یا از دید مثلا از لحن مثلا یه ساپورت پرسن ما بیاد اینو جواب بده و این مثلا میتونه تایم سیو کنه. اینا تا الان چیزاییه که ما دیدیم که توی از AI میشه استفاده کرد توی بیزینس ما.
تو حالا به عنوان یه اکسپرت توی این زمینه نظر در مورد این چیه؟ بعدش هم این که چه کارایی و دیگه به نظرت میتونیم بکنیم ما؟ خیلی باحال بود، خیلی دموی باحالی بود و کلا ان تو ان دمو درست کردن خیلی ایمپکت. این یه شبم بود، یعنی این یعنی مثلا یعنی من اون آیکونه رو پریروز آیکون ماجیک وند رو پریروز از سوئیل گرفتم، امروز فقط برای اینکه بخوایم به اینوستورها مثلا نشون بدیم، یه دمو کنیم و برای آف سایتمون که نشون بدیم این کارا رو هم میشه کرد الان با این تکنولوژی‌ها. میگم چی؟ شبی بود. اون شب خوبی بود. من آیکونش رو پرووایت کردم. ما هم یه سری شبای عجیب غریب دلیوری داشتیم از سر همون سف 21 تهران. من یادم مثلا 3 صبح بود سوئیل یه فایل فرستاده بود فاینال دیزاین مثلا 997-111 مثلا ایتریشن هزاران بود، گیت و اینام که خبری نبود، زیپ می‌کردیم، ایمیل می‌کردیم، من فایل HTML رو ایمیل می‌کردیم. آره دقیقاً این پروژه‌ای که شبانه روزی انجام میدادیم من فکر کنم دیگه اون بعد دیگه انجام ندادم، ولی نه خیلی دموی باحالی بود، خیلی حال کردم. ببین کوئسچن آنسرینگ که خب تقریبا یه یوز کیس استابلیش داره برای اینجور داستانا که مثلا فکر می‌کنم 2017 خیلی باب شد این کلا کانورسیشنال ایجنت ها که به جای اینکه کوئری استراکچرد بنویسی مثلا با نچرال لنگویج اکسپرسش کنی و یه جوابی بگیری. اون به نظرم یه یوز کیس خیلی استابلیش ده و احتمالاً نمیدونم شاید مثلا از این وکتورایزرهایی که الان پاپولاره مثل اسپرت و اینا شاید دارین استفاده می‌کنی برای سیمیلاریتی سرچ که خیلی هم جواب میده. و الاستیک سرچ هم بای د وی نمیدونم دیدین یا نه، لوسین کلا دنس رپرزنتیشن هم الان قبول میکنه از سپارس، هم لایک دیسشه. که همین دقیقاً هم میتونی سپارس داشته باشی که حالا چی میگن ریورس ایندکسته، هم میتونی دنس داشته باشی که دنس ها رو هر جوری بخوای میتونی جنریت کنی، میتونی با جی پی تی 3 جنریت کنی، میتونی با اسپرت جنریت کنی هر چی. و خیلی کوئسچن آنسرینگ خب خیلی سیمیلاریتی سرچ، اون به نظر خیلی یوز کیس obvious میاد. تو جنریشن آره یه مقداری بعد به نظرم پرامپتاشو رو پرامپتش فهم کنم اگه واقعا میخوای از اوپن ای کار کنی برای جنریشن، همین که گفتی رو پرامپتش بعد یه ذره کار کنی و اینکه برای دیترمینیستیک تر شدنش هم فکر میکنم من خیلی با پارامترهای جی پی تی 3 بر نرفتم، ولی فکر میکنم میتونی یه مقدار دیترمینیستیک ترش کنی که برای یه ورودی مشخص همیشه یه خروجی بگیری. منتها نمیدونم کانتکستی که برای پرامپت میتونی استفاده کنی چقدر طولش، چون فکر میکنم مثلا خب خیلی جالب میشه کانتکست یوزر رو توش بیاری، بگی مثلا این یوزریه که فرض کن مثلا با نچرال لنگویج کانتکست یوزر رو جنریت کنی تو پرامپتت بیاریش، بگی که سیاوش مثلا is a moderator of a small community، سیاوش مثلا نمیدونم روزی 2 ساعت وقت میذاره روی مادریت کردن کامیونیتی، چالنجر اصلیش اینو مثلا جنریت میکنی نچرال لنگویج از مثلا فیلدهای لیترالی از متا دیتای مای سیکوال دیتابیس برای مثلا مای سیکوال دیتابیس برای سیاوش و اینو مثلا میاری تو پرامپت. حالا این راجع به دیترمینیستیک بودنش نیست، بیشتر راجع به کانتکست و به در واقع جنریشن خوب کمک کردنه، یا مثلا کانتکست پیجای قبلی که طرف درست کرده رو به عنوان پرامپت بدی به جی پی تی 3 که خروجی بهتری بگیره. ولی anyway حالا این راجع بهتر کردن داستانه، یوز کیس های دیگه هم مطمئنا براش هست. الان خیلی چیز خاصی بزنم نمیرسه ولی مطمئنا خیلی کارا میشه که حد خلاص. ببین من به نظرم کلا حالا یه نکته هم که اصلا وجود داره اینطوریه که اتفاقا حالا این بحث این که چجوری میشه از این استفاده کرد، یه سریا نظرشون اینه که این همه چی رو عوض میکنه، یه سریا خب در این که این عوض خواهد کرد که شکی نیست، ولی به نظر من الان یعنی اصلا نظر شخصی منم نیست، این راجعش صحبت شده، من حتی خودم هم تو میدیم راجع به این بلاگ نوشته بودم، یعنی یکی از بلاگایی که تو میدیم نوشتم خیلی قدیم بیشتر مثلا از دید یک دیزاینر نوشته بودم که آقا جنریشن اول کمپانی‌ها بیشتر توسط بچهای هکر و برنامه‌نویس و کسی که خیلی علاقه به یعنی for the love of the game شروع کردن، بیشتر هم از سمت برنامه‌نویسیش و تکنیکالیتیش بود. بعد که یواش یواش این طولای مقداری کانسیومر تر شدن و کار انجامش راحت تر شد، دیزاینرها نوبتشون شد، مثل کمپانی مثل پینترست یا حتی لینیر دیزاینر کسی که این ایشو ترکر رو درست کرده
و خیلی از کمپانی‌های دیگه‌ای مثل دریبل اینا شروع شد. اونا هم for the love of the game، ولی دیزاینرایی بودن که قدرتش تو منیفستیشن بود، ولی حالا هکر نبودن لزوما، ولی دیگه میتونستن خیلی کارا رو خودشون بکنن. و به نظر من الان نسل سوم آنترپرنورها رو میبینم که دیگه فقط آنترپرنورن، یعنی ممکنه لزوما ایده خیلی خوبی دارن ولی لزوما شاید خیلی زمانشون رو قبلا تو گذشتهشون تو هکری یا تو ساختن و دیزاین اینا نبوده. و اتفاقی که داره به نظر من الان میفته اینه که این نسل الان خیلی سریعتر میتونه از ایده به مرحله اجرا برسه. ببین نمونه خیلی سادهش حتی همین پادکست میتونه باشه، حتی اون بحث دلیگیشنی که من کردم و اینکه من نمیتونم خودم کارا رو بدم به قضیه دیگه. من اتفاقا این بحثا رو تو سیاوش با محسن سر هایرینگ داشتم. میدونی که من اینطوری بودم که آقا یه زمانی ما هایر میکردیم به خاطر لگ ورک، یعنی یه کاری هست باید انجام بشه، یه چانک کدی باید نوشته شه و ما داریم این آدمو هایر میکنیم و این شخصو داریم هایر میکنیم و داریم این کارا رو میدیم به اینا. الان اون لگ ورک داره از بین میره، یعنی من دنبال ایده خوبم حتی تو دیزاین، یعنی مثلا من دنبال دیزاینری که خوب فیگما رو بلده میتونه مثلا رکتانگل خوب بکشه نیستم، دنبال یه آدم خوشفکر هستم که بره بتونه تو فیگما کامیونیتی و بهترین پرکتیس ها رو جمع بکنه بیاره. یا الان با این گیت هاب کوپایلت یا حتی خود همین چت جی پی تی که تو میتونی کداتو واقعا دیباگ بکنی، یه آدم خوشفکر میخوای دیگه، نمیخوای یه نفر لگ ورک ببین زمان باید میذاشی تا کد خط به خط بره پایین، میدونی. و الان دارین از بین میره. من خودم برای ضبط این پادکست، تو قدیم می‌خواستی پادکست ضبط کنی بعد شبکه تلویزیونی می‌زدی، دیش ماهواره هوا می‌کردی، دوربین حرفه‌ای یارو میومد درست می‌کرد، تیم ادیت، در صورتی که الان با سافت‌ور تو میتونی قشنگ کاملا هم نویز ریداکشن داشته باشی، حتی ادوبی ای آی داره میاد جلو صدا رو خیلی داره بهتر انجام میده. من اتفاقا سیاوش حالا بذار من اسکرینم شیر کنم، همین اسکرینو می‌خوام شیر بکنم چون من یه سری اضافه اسکرینم بهش دارم. الان با میدجورنی تو میتونی مود بورد درست بکنی. بذار من اینتر اسکرینمو شیر بکنم. این دقیقاً همون چیزی که سیاوشش نشون میداد و اینا رو میدجورنی جنریت کرده. میدونی حالا شاید مثلا بخوای بگی اینا الان یه یو آی موبایل اپه که به طرف گفته که مثلا این موبایل اپ رو بیا برای من یو آیشو بزن، یه یو آی اصلا فضایی هم داده، خیلی باحاله. من این دوستایی که دارم میشنوم حالا شاید خیلی هاشون اومدن لی‌اوت رو درست کردن، چون من چند تو کامنت رو میخوندم که ملت چجوری پرامپت دادن، عکسات آلت تکسته، یعنی اومدن براش گذاشتن آقا مثلا اینجا باتنه، اینجا مثلا اینه بعد این جنریت شده و مثلا میبینی اینا رو یو آی جنریت کرده تو میتونی بفهمی، یعنی از روی یه سری جاش. ولی برای مود بورد استفاده کردن خیلی خفنه. یا اینا رو ببین حاجی، یا کل داشبورد رو میجورنی. اصلا من نمیدونم ما چجوری از اون به این رسیدیم یهو، یعنی پروسسش طبقه‌ای نبود بگیم هی بهتر شده، یه چیز عجیب داریم. یا اپ آیکونایی که داره دیزاین میکنه و تو اینو حالا حساب بکنه هم تو دنیای قسمت ویژوالش هم تو دنیای تکستش و ببین چه اتفاقاتی که دیگه نمیتونه بیفته. حتی پادکست ما من الان نمیدونم، منم چون حالا داری فارسی حرف میزنی، من احتمالاً الان چت جی پی تی اینا همش این لنگویج مدل‌ها بیشتر رو زبان انگلیسی میگرده، یا چت جی پی تی میتونه انگلیسی رو ترنسلیت، چون خودش الان قابلیت ترنسلیشن داره، یعنی مثلا برداره از یه لنگویج دیگه انگلیسی بکنه بعد کاراشو روش بکنه. الان انگلیسیه فقط، ولی انقدر مدل موازی چت جی پی تی هست که ترنسلیشن اکوریسی هم هر روز داره میره بالا دیگه. الان فارسی الان چه من ویسپر اوپن ای آی ترانسکریپشن اکوریسیش از آدم بالاتره، حرفای ما رو تبدیل کنه به تکست. بعد از اون ور ترنسلیشن اکوریسی استیت اف دی آرتش واقعا هر روز داره پوش میشه. مدل آخری که فیسبوک اوپن سورس کرده مثلا 200 زبون رو میتونه به هم دیگه ترجمه کنه با پرفورمنس نسبتا قابل قبول و خیلی ادامه مسیر دیدن خیلی کار سخت نیست که همه این پادکست ها به زودی همش ترانسکرایب شده با دقت خیلی بالا و فید میشه تو ورژن بعدی جی پی تی. اصلا الان با میجورین دو تا آدم جنریت میشه، دیپ فیک خودشون بحث هم میکنن. یعنی الان چت جی پی تی میتونی پادکست بشه، یعنی میتونی دو نفر به جای که تو بشین تکست بنویسی راجع به یه موضوع انداختی وسط، دو تا ای آی جنریتد فیس و دو تا صورت نشستن دارن با هم بحث میکنن، صدا همه چی. دقیقاً همین رو می‌خواستم بگم. و در ادامه حرفی که تو گفتی، برای اینکه اینو واضح ترش کنی بیا لیمیتشو در نظر بگی یا حالا یه ورژن اکستریم ترش در نظر بگی. به نظر من خیلی واضحه که مثلا نهایتا بین 5 تا 10 سال دیگه تو همین کاری که داری با جی پی تی و مید جرنی میتونی برای یه فیلم کامل انجام بدی. خب تو میگی آقا یه داستان راجع به دختره توی مزرعه، مثلا باباش نمیدونم مریض میشه، اینطوری میشه اونطوری میشه، اینجاش هم خودت پر کن، بعد آخرش مثلا دختره چه میدونم میره شهر. و یه فیلم فیچر فیلم مثلا چند
های کوالیتی، مثلا با هر اکتور و اکترسی که بخوای 90 دقیقه برات های کوالیتی جنریت میکنه و این احتمالاً به نظر من 5 تا 10 سال تا جایی که مثلا بیاد روی اسمارت فون که تو شروع کنی مثلا نریت کردن به اسمارت فونت، این برات فیلم رو جنریت کنه. خب این حالت من حتی فکر کنم بازی بتونه بسازه. یعنی من فکر یا می‌کنم از بازی، یه آره، لول از اون یکی، یعنی تو میگی که همین الان مدل 3D میسازه ای آی، بهش میگی مثلا یه فیل و سوار اسب بابا اون پادکست جو روگن با استیو انجام جابز من کرکوپرم ریخته آره بود. یا مثلا حالا ببین آدیو باز آدم یکم درکش راحت تره، اما تو یعنی من فکر کنم مثلا میگی یه بازی میخوام مثلا که اینطوریه، من توی فلان صحرا هستم، مثلا رقیبام مثلا شترن، مثلا من دارم میرم شکارش، مثلا یعنی یه همچین چیزی میتونی بگی. من فکر کنم خیلی هم دوره، یعنی من فکر کنم واقعا هم 5 سال، یعنی این سرعت رو هر هفته داره یه چیزی میاد اصلا آدم میمونه. دقیقاً و این خیلی جالب، میگم تو اکستریمش اگه بخوای نگاه کنی، تو همین چیزی که تو سوال قبل‌تر گفتی، تو دیگه اون تکنیکال رو دیگه لازم نداری، اون 20 سال پروگرامینگ و نمیدونم گرافیک دیزاین و سیستم انجینیرینگ و اینا دیگه لازم نداری واقعا. خب فقط همون ایده رو لازم داری، حالا حداقل توی سری از کاتگوری‌های چیزا. و مثلا وقتی میایید تبعات اینو در نظر میگیری، مثلا یکیش اینه که اوکی مثلا چرا یه بچه 5 ساله الان فیلم نمیسازه؟ اکثر کارگردانا مثلا 40-50 سالشونه. به خاطر این نیست که بچه 5 ساله ایده های عجیب غریب نداره، بیشترش به خاطر اینه که 30 سال طول میکشه اون تکنیک رو یاد بگیری، 20 سال طول میکشه چون روابط اجتماعی یاد بگیری، نمیدونم کامرس بیزنس بفهمی چه جوریه، اینداستری رو در بیاری و آخرش مثلا یه نتیجه خوبی به دست میاری. ولی وقتی مثلا یه بچه 5 ساله بتونه از روی گوشیش یه ایده خیلی عجیب غریب نریت کنه به گوشیش یه فیلم 90 دقیقه‌ای جنریت کنه، تو عملا اون استک گنده‌ای که داشتی میگفتی، حالا تو کیس ارگانایزیشن داشتی میگفتی سوال، یعنی تو مثلا یه تیم بزرگ یه تعدادشون دارن لگ ورک انجام میدن، ولی تو هر ایندیویدوال هم این مارجین در واقع لگ ورک اصلا تقریبا میرسه به صفر توی خیلی کارا. و فیلم، گیم، سافتور درست کردن و چه خیلی دیگه بخوای اکستریمش کنی، وقتی مثلا وی آر داری میتونی بری توی دنیای ویرچوال تجربه زندگی کردن داشته باشی، عملا میتونی دنیا مثلا با نریت کردن. و حالا من خیلی خودم فن سیمولیشن هایپوتزیسم و واقعا دنیا ما رو مثلا رو آیفون یه بچه است 2000 سال آینده گفته generate a world where مثلا people think pyramids of Egypt were built 4,000 years ago and their world started like 13 billion years ago و اون گوشیه یه یونیورسی جنریت کرده، ما مثلا توش داریم واسه خودمون سر کله میزنیم و اکستریم لیمیتش اینه دیگه. این حرفی که داری میزنی پارسا خیلی جالبه، چون برای من مثلا ما الان این بحثا رو داریم میکنیم به خاطر اینکه برای ما اینا تنجبل شده و داریم این تکنولوژی‌ها رو میبینیم، ولی همین بحث رو من واقعا حال میکنم که مثلا جان لاسنر و استیو جابز توی یه اینترویویی اون موقع که پیکسار، استیو جابز پیکسار رو خریده بود و داشتن توی استوری رو داشتن دیولپ میکردن، هنوز توی استوری به عنوان اولین فیچرد فیلم انیمیتد کامل اومده بود بیرون، همین بحث بود که وقتی که کامپیوتر اومده بود و 3D گرافیکس و اینا اومده بود و اینا اولین فیلم فول فیچرد ساخته بودن و از جان لاسنر پرسیدن که خب این الان تفاوت این که تو الان با کامپیوتر دارین و میسازی چه اتفاقی در آینده ساخت فیلم میفته، یه جوابی داد که دقیقاً تقریبا همین جواب است و من خیلی حال کردم. جوابم این بود که the process is the same، یعنی اون creativity process، storytelling process، چی میخوان، چه داستانی، چه مسیجی میخواین بفرستین، اونا همش مونده. ولی یعنی کمپانی‌های خیلی میشه خراب میکنن که یارو چون فقط اکسایتد با تکنولوژی اومده یه انیمیشنی ساخته همون، میدونیم. ولی میگفت ما هنوز همون پروسس رو داریم، فقط we need less people، آدم‌های کمتری نیاز داریم برای اینکه مثلا بیان 1000 تا فریم و فریم به فریم به فریم انیمیشن رو درست کنن تا به جای که تو با کامپیوتر با 2 تا کی فریم این کارا رو انجام بدی و خودش بینشو پر بکنه. میدونی یعنی هنوز پروسس کریتیویتی میتونه سر جاش باشه که البته داریم میبینیم داره پروسس کریتیویتی هم داره ریپلیس میشه. ولی مثلا من دیدم یه مقداری مثلا از بچه‌ها مثلا معمولا مثلا کوشیار دیدم، مثلا یکی توی توییتر زده بود که AI will replace یه سری از آدما، بعد مثلا کوشر زیش زده بود که it would replace everything. میدونیم و من اینو از دید بچهای خیلی فنی میبینم، یعنی فقط چون میشه یه کاری رو کرد چون بکنیمش. ولی به نظر من ولی مثلا از اون نواد اومده بود زده بود it would replace those who think it will، اونایی رو ریپلیس میکنه که فکر میکنن ریپلیس میشن، میدونی. و من به نظرم اتفاقا هدفی این نیست که مثلا
یه سری کار فقط انجام بشه، حالا ای آی بیان انجام بدن. میدونی هدف اینه که ما انسان که یه موجودی هستیم که اکسپریانس میشینیم، ما داریم دنیا رو تجربه میکنیم، از این طول استفاده کنیم برای منیفست کردن و یه کارایی کردن، وگرنه حالا چون یه سری کار رو پس ما نباشیم یه سری کارا انجام بشه دیگه. خب what's the point؟ میدونیم یه پادکست دوره داشتم همینجوری دیروز بود دیشب گوش میکردم، خیلی حرف جالبی زد. گفتش که یارو پسره همین الکس هورموزی، نمیدونم میشناسنش یا نه، acquisition.com رو داره و یه کمپانی درست کرده، الان نت ورتش نزدیک $100 میلیون $100 میلیون و گل بعدیش مثلا این بود که حالا برسن توی بیلیون کلاب، چون میگفت مثلا تو از صفر تا مثلا $1 میلیون مثلا جزء های نت ورتی، از $1 میلیون به بالاتر جزء مثلا های مثلا بالاتر نت ورتی و بعد همینجوری میده بالاتر تا دیگه یو ار بیلیونر. و بعدش ازش پرسید که مثلا گل بعدی چیه، اینترویور ازش پرسید گل بعدی چیه، گفتش که مثلا $1 بیلیون یا مثلا خانممو میخوام جزء فوربس 100 سلف مید میلیونر رو مثلا اونجا معرفی کنم. بعدش پرسید وای، مثلا دلیل برای اینکه چیه، گفت I think wanting something is an enough reason. یعنی اینکه یه چیز رو میخوای I just want it، یعنی it's cool، یعنی حتما یه دلیل منطقی آرتیکولیت شده just wanting it، فقط دلم مثلا چرا امروز بریم بیرون، چون دلم میخواد، چرا. و به نظر من اینی که حالا ای آی میتونه همه کار رو بکنه شامل همینه. یعنی بعضی موقع تو یه زمانی یه کاری رو میخوای بکنی و میخوای این کارو با ای آی بکنی، یعنی فقط هدف این نیست که یه کاری انجام بشه. ببین ما خیلی داریم چاشنی زندگی رو میکشیم بیرون، مثلا همین کارو پروگرامرها خیلی دارن میکنن، اینی که چون میشه تکنیکالش کرد، چون میشه هندلش کرد، چون میشه اتوماتش کرد، میدونی خب پاشیم جمع کنیم بریم پس دیگه یه دنیا بسازیم همه کار رو بکنم ما هم نباشیم توش. میدونی این چاشنی، این که ما اکسپریانس ماشینیم، ما آدم‌های داریم تجربه کردن خودش یه چیزی که ما هنوز درکش نکردیم، میدونی. و به نظر من این ای آی و تکنولوژی رو خیلی کمک میکنه. اینی که همه چی بشه ریپلیس بشه، خب آره میشه، ولی شورت، میدونی. یعنی مثلا همین داستانی که اگه تو میتونی صبح خونه بمونی صبح تا شب میمونی خونه، نه نمیمونی خونه، حتما میرفتی کاری میکردی سرت گرم بشه دیگه، باحالم هست not just for the sake of doing it. آره میدونم چی میگی. نه به نظر من که همش، حالا برگردیم به سیمولیشن هایپوتزیس، به نظر من خیلی هی بیشتر و بیشتر داره شبیه ویدیو گیم میشه. به نظر من خیلی مشکوکه به نظرم. بوده از اول بوده به نظر من. واقعا گیم لایف از گیم. و خیلی چیزا هست که میگم مثلا الان چه میدونم، خیلی واقعا خیلی چیزا هست، ولی ای آی یکی از چیزایی که خیلی به نظرم این سیمولیشن هایپوتزیس رو داره قوی‌تر میکنه، خیلی واضح‌تر میکنه. مثلا ما این کامپیوترها رو درست کردیم مثلا چند 50 سال پیش از مثلا اباندنت ترین مثلا متریالای رو زمین، مثلا چه میدونم سیلیکون که مثلا تو شن ماستن پیدا میکنی که مثلا مقدار بی‌نهایت ازش هست، اینا رو اومدیم یه جوری چیدیم کنار هم شده مثلا سی پی یو. خب ولی why does it work؟ یعنی واقعا خیلی هنوز عجیبه که مثلا سی پی یو چرا کار میکنه و چرا بعد سی پی یو رو هی به هم زیادترش میکنی، امرجنت تر میشه مثلا جی پی تی 3 5 سال دیگه مثلا چون 10 سال دیگه قرار بشه کانشس بشه، مثل آدم باهات صحبت کنه. و کلا این داستان خیلی به نظر من مشکوکه. هم می‌خواستم اینجا من فقط برای دوستایی که نمیدونن اصلا این تئوری سیمولیشن و اینا چی هست و اینا، داریم در مورد این صحبت میکنیم که اصلا امکان داره ما توی یه شبیه سازی هستیم، توی سیمولیشن هستیم و یکی حالا اومده ساخته، یعنی داره پروسس میده، همونطوری که مثلا ما اومدیم الان جی پی تی 3 رو ساختیم و داره حرف میزنه، باش حرف میزنه جواب میده. ممکنه ما هم توی سیمولیشن باشیم و جذابیت قضیه اینه که ما الان اومدیم یه چیزی رو ساختیم خودمون که یه کاری رو از ما بهتر انجام بده. یعنی هدف قضیه این بوده دیگه، یعنی ما سازنده یه چیزی هستیم که اون الان از ما داره هم بهتر شطرنج بازی میکنه، هم بهتر الان داره استارکرافت بازی میکنه، هم داره بهتر جواب میده مثلا سوالای چیز، یعنی یه همچین چیزیه و ما اومدیم اینو خودمون ساختیم. اولا نمیدونیم، همین الان مثلا تو این تستی که داشتیم مثلا 3 تا جواب چرت و پرت داد، با اینکه مثلا پیروز من تست کرده بودم مثلا جواب خیلی خوبی میداد این ای آی که برای مثلا ترایب یا بتر مود ترینش کرده بودیم. پس نشون میده اراده هم داره، یعنی یه کاری میکنه که سازندش نمیدونه قراره چی کار کنه، پس اراده داره دیگه. این مثال شطرنجت هم خوب بود. آیا چون حالا شطرنج از ما بهتر شطرنج بازی میکنه ما دیگه شطرنج بازی نکنیم؟ نه اتفاقا من حرفم اصلا اون نیستش. من حرفم اینه که ببین اگر که ما این تئوری رو قبول کنیم که آقا
ما توی سیمولیشنیم، حالا نمیگم هستیم یا نه، اما اگه اینطور، من خیلی فن اینم، من مثلا یه بحثیه که مثلا با خیلی ها صحبت میکنیم همیشه آخرش من انداپ میکنم به همین بحث، سوال حالا میدونه، ولی بده اگه کانورسیشن اگه ختم آره میشه اصلا به این نشه اصلا زشته. خب من حرفم اینه که وقتی اونطوری فکر میکنی، مثلا ما الان اومدیم این GPT-3 رو ساختیم، مثلا موضوع GPT-3 نیست، موضوع این AI نیستش، ما میخوایم یه کاری رو بهتر انجام بدیم، حالا به واسطه این AI داریم انجام میدیم. و اگه همین کار رو اگه بگی که این دنیا هم شبیه سازی هستش، لزوما ما اون آخرین چیزی که باید تو این شبیه سازی باشیم نیستیم. یعنی مثلا اول از موجودات مختلف اومده هی ایوالو کرده رسیده به هیومن، حالا هیومن اومده داره چند برابر پیشرفت میده، به خاطر اینکه به جای اینکه دی ان ای بیاد پیشرفت کنه، ما الان اومدیم با همین سیلیکون داریم سرعت پیشرفت و سرعت تکرار رو بیشتر میکنیم. ولی خب اگر که هدف این دنیا رو این ببینی که برای انسان هاست، برای اینکه انسان ها بهترین حالت زندگی کنن، جوری که ما هم اکثر انسان ها اینطوری میبینن، فکر میکنن که این دنیا در مورد ماست و همه موجودات دیگه به خاطر ما هستن. میدونی چی میگم؟ اگه بخوای اینطوری موضوع رو بگیری خب یه بحثه، اما اگه یه جور دیگه بیای ببینی که آقا این یه سیمولیشنی که یه چیز دیگه قرار اپتیمایز بشه و ما درست شدیم که مرحله‌ای هستیم برای اینکه این اپتیمیزیشن رو برسونیم به اونجایی که هست. اونطوری اگه باشه، اصلا اینکه آدما 100 سال دیگه نباشن و AI همه چیزا رو باشه، خب اونطوری منطقی میشه. یعنی اصلا ما یکی از مراحل بودیم این وسط، همونطور که اول سل به وجود اومده یه مرحله بوده، یهو این اومده حالا رشد کرده، یعنی ما بودیم که بیایم اونو بسازیم که اون بره پیشرفت کنه. و این خیلی تاریکه. یعنی من با مثلا النازم صحبت میکنم میگه این خیلی تفکر تاریکیه که مثلا یعنی چیه ما هم الکی الان اینجا هستیم، مثلا میدونید. حالا خیلی جالب این سیمولیشن هایپوتزیس یا سیمولیشن تئوری که خوش خیلی جالبه، هر کی دوست داره. نیک باستروم یکی از در واقع آدمایی که خیلی اینو بستش داده تو آکسفورد، یکی از استادای آکسفورد، ولی پوینتش اینه که اون مثلا یه جورای میتریکس وار، مثل فیلم میتریکس داره توصیف میکنه که ما همه اکتورای ایندیپندنتیم، مثلا شاید یه جای ماهیت دیگه‌ای داریم ولی الان تو این سیمولیشن این آواتارمونه. ولی یکی از من مثلا تا چند سال پیش اینطوری فکر می‌کردم، الان این ورژنی که خیلی باش حال می‌کنم یه ذره ترسناک‌ترم میشه، اینه که بهش میگن سولیپسیسم تو فلسفه، که کلا این داستان شاید واقعا فقط تو ذهن توئه. یعنی تو عملا یه فیلم نگاه می‌کنی و به دنیا میای، میگن آ این مامانت، این بابات، این خانواده‌تن، و مثلا آره جهان 14 بیلیون سال پیش به وجود اومده و مثلا 4000 سال پیش مصری‌ها اهرام مصر رو ساختن، جنگ جهانی بود و هیتلر بود یادم بعدی، ولی واقعا همه اینا ممکنه جنریت شده باشه. یعنی با تولد تو، چیزی که تو بهش میگی تولد، فیلم شروع میکنه پلی شدن، حالا تاچ فیزیک هم داره، بک استوری است، بک استوری و مموری. اگه اینطوری ببینیم، یعنی از دید من شما وجود یعنی مثلا بیرون این دیوار چیزی وجود نداره، فقط این چیزی که من دارم میبینم جنریت شده. یعنی من الان پشت این دیوار هیچ، و از دید تو هم حالا تو اصلا شاید وجود نداشته باشه، یعنی با این تئوری تو وجود نداری. خب رندر میشه. آره دقیقاً. آره تو رندر داری میشی. پروگرسیو رندرینگ. دقیقاً پروگرس، مثل ماینکرافته که اون چیزای دور رندر نمیشن یا مثلا مربع رندر میشن، حالا این چیزای نزدیک. واقعا یه سری چیزا که ما داریم میبینیم به نظرم خیلی مسخره است. حالا برگردیم به دنیای واقعی، مثلا تو فضا رو نگاه میکنی، ما مثلا همش گفتیم آقا مثلا این همه کهکشان و ستاره اینا هست، خب حتما یه عالم الین باید باشه دیگه. و مثلا تلسکوپ فرستادیم و اینا چشا رو وا کردیم، گوشا رو وا کردیم، دیدیم هیچ چی نیست. یعنی مثلا تو توقع داری که مثل همه پدیدار دیگه یه نورمال دیستریبیوشنی از الینا ببینی دیگه. یه سریشون خیلی از ما ادوانس ترن، یه سریشون اما خیلی بدوی ترن، بیشترشون اون وسطن. حالا ما کجاییم نمیدونیم. خب شاید ما خیلی اون ادوانساییم که خیلی بعیده بعد از 14 میلیارد سال، ولی اینکه هیچی نیست. یا مثلا یه سری تو فیزیک که میبینی مثلا سرعت نور ماکسیممش مثلا فیکسه، خب یه عدد خیلی رونده مثلا دقیقه. به نظر میاد مثلا اون بالایی که نوشته کانست مثلا velocity of light equals مثلا فلان، تو اون کد مثلا on base simulationی که ما توش داریم ران میشیم، و یا مثلا چون طول پلانک، یا مثلا یه طولایی که تو هم مسافتی هم زمانی از اون دیگه کوچیک‌تر و کوتاه‌تر نمیتونیم هیچی رو درست کنیم تو فیزیکی که ما میشناسیم. و اینا یه ذره مشکوکه به نظر من، یه جورایی انگار مثلا داریم به فابریک. و این دمیس هاسابیس فاوندر دیپ مایند یه حرف خیلی جالبی میزد تو پادکستش با لکس فریدمن که فیزیک اصلا کلا اشتباه گرفته این قضیه رو، که ما داریم با دارک ماتر و انرژی و اینا سعی می‌کنیم توضیح بدیم. داستان اصلا اینفورمیشنه، داستان
توپ میخوره سیاره گراویتی ایجاد میکنه اینا نیست. داستان اینه که ما بیایم فابریک این متریال یونیورس رو بیایم با اینفورمیشن بتونیم درک کنیم که چه اتفاقی داره میفته. و من خیلی حال کردم با این حرفش. به نظرم AI داره به ما کمک میکنه واقعا این فابریک یونیورس بفهمیم چیه. و واقعا میگم شاید هم همش یه ویدیو گیم، شاید من تو فیلم سیاوش NPC هست نان پلیینگ کاراکتر تو ویدیو گیم ها، اون احمقاست که میری باش من 2 کلمه بیشتر نمیتونم صحبت کنم. ولی نکته جالبی رو داری میگی، به خاطر اینکه حالا من نمیخوام این تمام این داستانا و فیلمایی که اومده مثل همین 1890 دیدی، نمیدونم پارس آخرش دیدی یا نه، نمیدونم چه سالی بود، یا مثلا 1899 یا آره یا مثلا وستفورد. حالا اسپویل نمیخوام بکنم چون فکر نمیکنم حرفی که دارم میزنم اسپویل کردنشه، ولی کل نکته قضیه اینطوریه این که AI داره به ما کمک میکنه که ما خودمون از انسان ما چی هستیم. میدونی من همیشه این بحث داشتم اینی که ما یه سری چیزا رو چون میدونیم تکنیکالیتی میدونیم یعنی معنیش چیه، این دلیل نمیشه که ما درکش بکنیم. و مثلا توی وستفورد اینطوری که آقا اگه همه آدما رو بریزی هر کاری که میتونن بکنن، هیچ قانونی نباشه که بگه کشتن و اینا مهم نیست و کانسیکوئنسی هم برات نداشته باشه، چی میشه؟ تازه تو اونجا میفهمی تو چی هستی اگه این فرصت و این موقعیت رو دادن چی کارا میکنی. این آیه داره به ما کمک میکنه که خود انسان رو بیشتر بشناسیم. فرض کن یه بازیه ما توی دنیای دیگه یک کدوممون تو این بازیه شروع کردیم، خب و گل بازیه اینه که مثلا تو قبل از اینکه بمیری مثلا به فهم حقیقت برسی. واقعا شاید همینقدر ساده باشه. خب یعنی مثلا چون سوال یکی از چیزایی که از همیشه به من میگفتی این بود که ما هم چرتکر رو دیدیم هم مثلا AI الان خفن رو داریم میبینیم. اینم باز به نظر من مثلا چرا ما الان تو این بره مثلا تاریخیم که مثلا انقدر اتفاقات دراستیک داره میفته و شاید 10 سال دیگه مثلا AI لوپه بیولوژی آره نه واقعا شاید مثلا یه دینگ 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 زنگ میزنم میگم بازی تموم شد، مثل بلک میرور هست مثلا مثلا بعد یه تایم میزنه و این دفعه مثلا تو 73 سال و مثلا 30 روز تونستید به درک حقیقت برسی، مثلا رکورد دفعه قبل تو زدی. میدونی یه ذره به نظر من کلا مشکوکه، ولی حالا بگذاریم خیلی. ولی اگه اونطوری ببینی و AI ببینی تو هر دفعه که تکرار میشه دوباره تو نیستی، یه اینستنس جدیده ازت. یعنی منظورم اینه که رکوردرم میزنی دیگه تو نزدی، یه اون کانشسنس یا اون خیشتن فرق میکنه دیگه. حالا توی سیمولیشن من مدلی که میبینم میشه مموری ادرس، یعنی اون پوینتر مموری میشه در واقع اون خیشتن توی برنامه‌نویسی دیگه، که اون چیزی که داره بهش پوینت میکنه هیچ دانشی نسبت به اون نداره. ولی فرق این با یه دونه دیگه مثلا دقیقاً همون اینه که اینا به مموری‌های مختلف دارن پوینت میکنن. خیلی دیگه حالا فنی شد. میوتی فکر کنم سوال میوتی اینی که مثلا دارید میگید حالا یکم فنی شد، من اتفاقا همین الان داشتم به این فکر میکردم که دونستن این موضوعا، یعنی اینی که ما این پروسس رو رفتیم، حالا تقریبا هم یه جورایی هممون یک مسیری رو رفتیم و باعث شده مغزها یه مقداری از دیدهای دیگه به موضوعات نگاه بکنه و نسبت به اتفاقاتی که الان تو ایران هم داره میفته، ببین تو اگر بدونی اینا اصلا مهم نیست، مثلا این انقلابی که تو ایران داره میشه، این جنگا، اگه مثلا با این طرز تفکرش که این سیمولیشنه یا اینها مثلا، یا این اصلا خیلی مهم نیست، این هم نیز بگذره، یا اینم جزئی از این بازی است تو این گیم سیمولیشن، حداقل نوع برخوردت با موضوع کم عوض میشه. میدونین یعنی مثلا من داشتم مثلا من دوباره دستم 2-3 بار هی دست من داره در جدیدا میتره که الان اینجا دوباره دستم 7 بخیه خورد، سگ گاز گرفت اینجام دوباره داره بخیه خورده دوباره. اصلا پدرم داره در میاد، نمیدونم دارم جر و جر میشم. و خب اولش یکم ای بابا ناقص شدیم، ناراحت شده بودم. بعد داشتم فکر کردم که اگر if this is a game چقدر I would care about this، میدونی یعنی چقدر ناراحت میشم از این قضیه، یا چقدر و دارم فکر میکنم که مثلا من دارم فکر میکنم که الان ما هی داریم میگیم که این بحثا ربطی به این داستانه، ولی خیلی ربط داره. نوع نگرش ما، نوع هندل کردن ما، نوع پروسس کردن اینفورمیشن ما با این نالج نسبت به یعنی مثلا من فکر نمیکنم من هیچ وقت خودکشی مثلا بکنم، هیچ وقت فکر نمی‌کنم، چون برام جا افتاده است این موضوع مثلا، میدونی. و احتمالاً کسی که داره این اتفاق، حالا درسته شرایط خیلی سختی خواهد بود، ما اصلا در جایگاهی نیستیم که بتونیم درک کنیم چه اتفاقی افتاده، ولی فکر می‌کنم اگر این اینفورمیشن رو داشت نتیجهش میتونه عوض شه. اگر این طور پروسس می‌کرد اینفورمیشن رو، نوع برخوردش با موضوعات تو روز عوض خواهد شد. ببین از دید من واقعا وقتی اینطوری، من خیلی
حالا نمیدونم درسته یا نه، ولی من واقعا اینطوری فکر میکنم. یعنی من میگم الان یه سیمولیشنی هستش، یعنی با این دید بخوام نگاه، حالا اون کسی که اینو درست کرد این سیمولیشن رو میتونه گادی که خدا باشه، خب این همون خدا، حالا شاید هم مثلا یه لبه، یعنی یه استارتاپیه که اینو زده، حالا اونشو نمیدید. ولی میگم الان این مثلا یه سیمولیشنی هستش، من دیدم اینه که ما هدف این سیمولیشن اینه که یه چیزی رو که سازنده ما در واقع نمیتونه خوب انجام بده رو ما بتونیم بهش نشون بدیم که اینطوری انجام میشه، همونطوری که GPT-3 داره یه چیزی رو که ما نمیتونیم خوب انجام بدیم انجام. خب حالا اگه ما تو این سیمولیشن یه همچین چیزی باشه، خب ما چیکار میتونیم بکنیم که لااقل مفید باشیم؟ خب از دید من مفید بودن اینه که بفهمیم چه چیزی داره آپتیمایز میشه تو این سیمولیشن و ما بیشترین تأثیر رو توی مثبت شدن اون داشته باشیم. یعنی من همیشه یه مثال میزنم که مثلا من وقتی که ترین کردم یه بازی اسنیکو، خیلی اینو مثال میزنم که آقا من میخوام یک رباتی بسازم، AI بسازم که اسنیکو از من بهتر بازی کنه و تموم کنه. من خودم اسنیکو تموم میکنم رو 51 یعنی تموم میشد کل صفحه، ولی میخواستم برای من مثلا 3 سال طول کشید این کارو انجام بدم. میتونم یه AI بسازم توی 1 ساعت اینو انجام بده و واقعا این کارو میومد انجام میداد و میرسید تمومم میکرد سفر رو بعد از مثلا میلیون ها ایتریشن. یعنی هر دفعه 1000 تا مار مینداختیم، این مارا برن مثلا این نقطه ها رو بخورن، اگه بخوری به دیوار میبازی، اگه نقطه هم بخوری امتیاز داره. پس اپتیمیزیشن برای این بود که این نقطه ها رو هرچی میتونی بیشتر بخوری و به خودت نخوری. این که به خودت بخوری میمیری قوانین فیزیکه تو دنیای ما. این که این نقطه رو بخوری خوشحالیه، این که بخوری به دیوار درده. یعنی تو از دید ما اگه بخوای اینو ترجمه کنی. خودش گفتم پس اینو بیام بسازم. پس اولا که من که نمیدونم حرکت بعدی این ماره چیه، پس دوباره این اراده داره یه کاری رو داره بهتر از من انجام میده که تو زمان خیلی کوتاه‌تری، پس این الان تونسته یه کاری بهتر سازندش بیاد انجام بده و اینکه خیلی هم سریعتر داره این کار میکنه. حالا اگه همچین چیزی رو من نشون در نظر بگیرم، من دوست دارم اون ماره باشم که صاف نمیخوره به دیوار، این تا بازیش رو شد و اینو انجام میده. دوباره من همیشه این مثالم میزنم که اگه اینطوری بخوای ببینی، من به عنوان سازنده اون ماره نمیام یه جای دیگر رو درست کنم که این ماره همیشه دایره بخوره، یا یه جای دیگر رو درست کنم که این ماره هی بخوره به دیوار. این جهنم و بهشت براش درست نمیکنم، چون ویست اف ریسورسه، یعنی هدر ریسورس دارم اینجا هدر میدم. اما اگه اونطوری باشه، مثلا از دید من مثلا ایلان ماسک الان یه ماره خیلی خوبه که یعنی تقریبا داره میره مثلا تمام میکنه. یعنی من دوستم اگه واقعا اینطوری بخوام نگاه کنم، من اون ماره باشم که لااقل یه فایده یه لیپی ایجاد میکنه، یه تفاوتی داره ایجاد میکنه تو کل این سیمولیشن، چون دفعه دیگه دوباره جنریشن بعد یه مش ماره جدیدم، من دیگه نیستم. میفهمم. یادش افتادم یه اپیزود ریک اند مورتی هست، ریک برای سفینه‌اش باتری لازم داره، بعد دست و بالش تنگ میاد یه دونه یونیورس درست میکنه. تو این یونیورس همه دارن کار میکنن که انرژی تولید کنن، فکر میکنن خیلی مفیدن و اینا، تو اون یونیورس کوچولوه. بعد سیمشون میاد وصل میکنه، خروجیش میشه باتری رو میکنه تو سفینه‌اش، اونا دارن کار میکنن انرژی تولید میکنن. بعد هی خورد اون وقت آدمای تو اون سفینه هم تو اون یونیورس هم میرسن به یه استیجی که اینجوریان که هنگام ما چرا انقدر داریم کار میکنیم، بیایم یه یونیورس درست کنیم، یعنی انقدر ساینسش بیشتر همینجوری سلسله مراتبی همینجوری یونیورس، بعد آخر یه اون شیرو میبنده، بعد باتری تموم میشه. یه نکته خیلی فلسفی خفن داشت ریک اند مورتی. یه جایی بود ریک داره میفته، داره سقوط میکنه و دیگه بعد یه کاری هم کرده که دیگه میفته توی لوپی که دیگه ممکن میمیره دیگه. بعد دنبال یه باتری چراغ قوه چیزی میگره اینجوری که گاد یعنی آخر کسی که خود رو قبول داره، ولی چون دیگه مرحله چیکار دیگه نمیتونه اسم کنه، اینجوری که گاد پلیز ولی مثلا توبه کردم و اینا، یهو میزنه از یه جا باتری رو پیدا میکنه شانسی، ولی اون باتری رو میکنه فاک یو گاد، دوباره میگه خودم پیدا کردم بابا. ولی خیلی یعنی مثلا تو باز هنوز یه جایی هست که تو نیاز داری به یه پروردگاری دستت بری بالا. ولی نگاه کن ما نیاز داریم، مثلا همون اسنیک رو اگه برگردی، من برای اون اسنیک اینو ایجاد نکردم نیاز این که بدون سازندش کیه. حالا میتونستم این کاری کنم که نیاز داشته باشه، میتونستم مثلا تو سازندت رو پیدا کنی هم امتیاز مثبته، وقت این ماره همیشه دنبال سازندش هم بود، حالا هیچ وقت پیدا نمی‌کرد ولی همیشه دنبالش بود. یا مثلا اون کردیت آخر بازی‌ها هستش می‌نویسه مثلا با این ساخته مثلا فلانو، مثلا خیلی بستگی داره تو این گیم اون کردیت رو می‌خوای بذاری یا نمی‌خوای بذاری آخر بازی که مثلا آدمو بتونن بفهمن.
خیلی بحثای پیچیده‌ایه و اینکه از دید ما هم هیچ وقت تموم نمیشه، بخاطر اینکه سازنده اون حالا کیه، بخاطر اینکه ما مغزمون اینه که سازنده باید باشه. آره دقیقاً. ولی چیزی که سوال گفت مثلا خیلی جالبه. منم کلا برام مریضی و مردن و اینا همیشه خیلی سنگین، برای خیلی آدما چیز سنگینیه و این سیمولیشن هایپوتزیس مخصوصا اون ورژن سالپسیستیکش حتی اگه درست هم نباشه خیلی آرامش بخشه، چون اینجوری که خیلی وقتی من میمیرم همه اینا تموم میشه، یعنی بقیه دنیا هم داره تموم میشه عملا. فکر کن شات داون میشه، چون این یه اینستنس دنیا بوده که فقط تو داشتی اکسپریانس. از دید تو واقعا فرق نمیکنه. حالا هزار تا اکسپلنیشن میشه، دینی توضیح داد همینو، میشه اسپریچوال توضیحش داد، میشه فیزیکی توضیحش داد، ولی این توضیحی که برای من خیلی آرامش بخشه. من حالا اونو واقعا قبول ندارم که این سیمولیشن فقط برای تو ساخته شده. اون به نظرم از من حالا اون یه لول ترسناک‌تره به قول تو هم گفتی. ولی ببین اما خیلی کمک میکنی وقتی تو اینطوری فکر کنی، واقعا با خودت میگی من برای چی باید عصبانی بشم، من برای چی باید ناراحت بشم، من برای چی اصلا این فایده ای نه، برای چی الان یکی که مردش برای چی من باید ناراحت بشم؟ یعنی یکم چیزا یعنی پیچی سخته، یعنی بخوای اونطوری هم بهش فکر کنی، ولی بهت یه آرامشی هم میده که فکر کنم دینم همینطوره. دین به آدما آرامش میده تو یه جور دیگه، یعنی اینم خب یه جور ایدئولوژی دیگه، همه اینا هست و هر کدوم من به نظرم آدما واقعا نیاز دارن یکی از اینا رو داشته باشن که بتونه آرومش کنه. حتی به نظرم اون بیدینه هم یه چیز دیگه داره که داره خودش آروم میکنه باشه. بیدینی یه دینه دیگه. آره بیدینی هم دینه، یه آیینه. و به قول سهیل هم چیز دیگه، مثلا الان چه میدونم تو میتونی خیلی نگران و درگیر ایران باشی، تو حتی وسط ماجرا مگه باشی، میتونی هم مثلا زوم اوت کنی بگی که نه همش که مثلا تهش که پوچه مثلا، یا تهش خیلی خوبه مثلا اگه خیلی معتقده به دینی، تهش که بهشت و جهنمه. میتونی بستگی زوم لولت داره، مثلا این گوگل مپس رو چه لول زومی داری نگاه می‌کنی. اگه و هممون قابلیت اینو داریم که زوم لول رو تغییر بدیم. مثلا ممکنه اگه الان گشنت بشه نمیشینی بعد مثلا سیمولیشن فکر کنی، مثلا چالش اینه که زومی میخوای غذا رو بخوری، ولی بعد که مثلا چه غذا تو خوردی و استراحت کردی، یا مثلا ممکنه زوم کنی، زوم اوت کنی به اینکه مثلا یعنی چی مثلا 14 میلیارد. میدونی خیلی این بستگی داره که تو چه لولی. مثلا تو اون لول هیچی مهم نیست، اتفاقات ایران مهم نیست، اتفاقات جهان مهم نیست، بشریت مهم نیست، که اصلا میدونی هیچی مهم نیست اگه خیلی زوم اوت کنی. ولی به نظر من بازم یعنی اگه دیدو ببینی سیمولیشنه و قراره یه چیز اپتیمایز بشه اینا مهمه. یه این اتفاقی که داره تو ایران میفته مهمه، اتفاقا از دید من خیلی مهمه، بخاطر اینکه این مهمه چون با قراره یه جهشی ایجاد بشه اونجا و خب آیا تو میخوای توی اون پیشرفته باشی یا نمیخوای باشی؟ دقیقاً منظورم مهمه نه که ایگنورش کنی، ولی منظورم اینه که دقیقاً به عنوان یه ساید استوری توی داستانت داری بهش نگاه میکنی و ایموشن، به قول تو ایموشنات خیلی بالانس داره تا اینکه مثلا هی بخوای قاطی کنی هر دفعه مثلا یه اتفاق بعد میفته و اینا. ولی نه آره دقیقاً همین چیزی که میگه. آقا من بیشتر از سمت پارسا، چون فکر کنم الان 2:30 شبش باشه لندن تایم. آره و به من ببخشید من حواسم من هیچ وقت نمیدونم تو کجایی، ولی کلا به نظر من رپاپ قضیه می و مسی پرسیدن که یعنی مسی که الان دیگه داره میره برای قهرمانی شاید واقعا ازش داشت مصاحبه میکردن، گفت من هنوز وقتی تو زمینم شبیه یه همون بچه که تو کوچه خیابون تو زمین خاکی داره بازی میکنه just for the love of the game. یعنی من کلا یعنی من اصلا این سوال چرا رو من دیگه دارم خیلی از تو ذهن، چرا من این کارو بکنم، چرا آقا just for the love of the game because I want it and want it is enough reason. هیچ گل دیگه این که مثلا میخوام ایمپکت داشته باشم با هیچ کدوم از اینا مهم نیست واقعا. همینی که الان مثلا فان داری هپیت میکنه، واقعا تنها چیزی که میشه بهش اتکا کرد همین. تد لاسو رو دیدین؟ آره مال اپل تی وی. فوتبال ایز لاف، فوتبال ایز لایف. من خیلی دوست دارم تد لاسو، خیلی سریال جالبی در زمینه لیدرشپ و منیجمنت داره. آقا دمتون گرم، بسی لذت بردیم، خیلی حال کردیم. ما اصلا یک دونه از اون موضوعایی که توی اجنده‌مون بود و واردش نشدیم، ولی پارسا من ببینم میتونم با کوشیارد یه دونه سینکت بکنم، چون جفتتون راجع بایوتک میخواین صحبت بکنین، فکر میکنم این خیلی خیلی جالبی باشه. ولی بعد اول کانکتتون بکنم بعد بیایم روی پادکست. ان شاءالله هفته یعنی نکست ویک یا حالا هر تاریخی این کارو میکنیم اگه پایی بودیم.
پرفکت. آره دیگه تعطیلات هم هست، وقت داریم چند تا اپیزود ضبط کنیم. من میگم شما چجوری تعطیلاتتون من تعطیلاتم کم وقت میشه. ما تعطیلاتمون وقت کارمون زیاد میشه چون میتینگ نداریم. ریبرند رو قبل کریسمس لانچ میکنی همین میشه دیگه. پارسا حتی بارو بسته واقعا. پارسا تو ریتایرمنت من فکر کنم فکر نمیکنم پارسا داره اکتیولی داره کار میکنه. نه ولی مثلا 24 فکر نکنم دیگه. این که ریلکسی. نه خب عالیه which is good. یعنی من خوبه که هستی وگرنه ما هم تا ابد باید کار میکردیم. نمیشه 10 سال 24 ساعت هر روز کار کرد که باید یه جوری یه بالاسی پیدا کنیم. ولی 10 سال هم کار نکرد. آقا دمتون گرم. وسی حال کردیم. قربونتون برم. قطع نکنین وایسین.